بره. آقا خیلی ممنون اومدی سیاوش. من خیلی اکسایتد بودم که قراره با تو صحبت کنم. اصلا راستش رو بخوای یکی از دلایلی که من اصلا این قضیه رو شروع کردم به خاطر بیشتر بحثایی بود که من با تو میکردم و کلا تو بحث کردنم کاملا مخالف منی. یعنی مثلا من خیلی تند حرف میزنم و خیلی پر احساس صحبت میکنم، ولی تو خیلی با فکر و با هدف و من هیچ چرت و پرت میگم، تو ولی خیلی با هدف صحبت میکنی و واسه همین خیلی وقتی که با تو محسن من توی این کمپانی ترایب دارم کار میکنم واقعا من خیلی دارم یاد میگیرم. یعنی خیلی داره رو من تأثیر میذاره که اصلا با آدما چجوری باید صحبت بکنی، با آدما چجوری باید به نتیجه برسی. و از اینکه الان این پادکست رو با هم داریم راجبش صحبت میکنیم خیلی خوشحالم. آقا اول از همه خواستم بگم دمت گرم. دمت خودت گرم. خیلی جالبه. یعنی من 2 تا قبلی‌ها رو دیدم، کلا اصلا این استایلت خیلی باحاله، خیلی خوب کنترل میکنی و واقعا من خیلی خوشم اومد. یه همچین چیزی برای ایران واقعا نیازه. آره همون داستان یاوه‌گویی است دیگه. یاوه‌گویی به شکل پروداکتیو. ولی اینم کاملا راست میگی. یعنی شخصیتامون خیلی با هم دیگه متفاوته، ولی یعنی اصلا این ترکیب خیلی جالبیه به نظر من، چون که تو هستی، محسن هست، من هستم، هر کدوم مثلا از یه زاویه داریم نگاه میکنیم. تو همیشه تو این سبکی که میای به قول معروف میگن devil's advocate یا مثلا میای نقش شیطان رو بازی میکنی که همیشه مخالفت کنی با یه چیزی، خود اون باعث میشه که اصلا بار رو میبری بالا. یعنی مثلا ما همه داریم در مورد کلید کردیم روی بحثی، ولی تو میای و میگی که نه اصلا اینجوریه، چرا اصلا اینجوری نیست. آره نه خب من اگرم دقت کرده باشی یکی از تیکه‌هایی که خیلی هم تو خود کمپانی هم بهمون میندازین اینه که من ممکنه لزوما طرفدار یه ایده‌ای باشم، ولی موقعی که دارم ایده رو پرزنت میکنم راجع به این که چرا نباید اینطوری باشه دارم صحبت میکنم. بعد بچه‌ها مثلا همین اینطوریه که آقا تو مگه خودت موافق این ایده نیستی؟ من اینطوریم که آره، ولی من میخوام از اون جهت هم به قضیه نگاه کرده باشی. بحثمون اصلا عالیه. یعنی مثلا شروع میشه، امروز داری دفاع میکنی که باید این بی رو بریم، مثلا این راه دوم درسته، فردا میام دوباره صحبت میکنیم میگی ای خیلی خوبه ها، اما ای رو باید. یعنی تو میبینی ما چی داریم میگیم، برعکسش رو میری و خودش خیلی خوبه. یعنی برای تصمیم گیری مخصوصا محصول و اینا اصلا عالیه. خیلی من خوشم میاد از این موضوع. نه دمت گرم. ببین من و تو آشناییمون برمیگرده به خیلی قدیم، به ارائه یاهو مسنجر. خیلی هم برام جالبه که چطوری الان دوباره با هم هستیم. اتفاقا من همیشه به قدیم که فکر میکنم تک تک اتفاقاتی که افتاده رو میتونی واقعا وصل کنی به هم. یعنی به قول مرحوم استیو جابز هم میگفت you cannot connect the dots looking forward, you can only connect the dots looking backward. یعنی اگه بخوای هی سعی بکنی به آیندهت نگاه بکنی و هی بخوای قدم بچینی که من باید چیکار بکنم برای آینده، خیلی سخته و همیشه احساس میکنی چقدر تجربه های بی معنی یا ناموفق داشتی. ولی وقتی شروع میکنی به جایی که هستی نگاه میکنی و بعد به عقب نگاه میکنی، میبینی تک تک تمام اتفاقاتی که برات افتاده، تک تک کارهایی که کردی، تک تک آدمایی که میت کردی، تک تک اتفاقاتی که نشد و تو رو ریدایرکت کرد به سمت دیگه، باعث شده که تو اونجایی باشی که الان هستی. و من خودم از این جایی که هستم خیلی خوشحالم و فکر میکنم که نتیجه خیلی از اشتباهات هم هست. یعنی یه جمله‌ای که من خیلی دوستش دارم میگن که rejection is redirection. میدونی، یعنی وقتی تو مثلا مثل در کلید میمونه دیگه، میدونی، یعنی میخوای قفل در رو باز بکنی، هی کلید میندازی هی باز نمیشه، هی ریجکت میشی. ولی ریجکت شدن به اصطلاح فقط تنها معنیش اینه که این کلید نبود، کلید بعدی. میدونی ادیسون هم یه حرف خیلی جالبی میزد، میگفتش که من راه پیدا کردن روشن کردن چراغو کشف نکردم، من کلی راه پیدا کردم که چراغ روشن نمیشه. حالا بماند که چراغو ادیسون مارکتینگ کرد، میدونی، نیکولاس تسلا بیچاره اختراعش کرد. ولی الان که دارم فکر میکنم که من تو رو از یاهو مسنجر مثلا میت کردم. ببین این چند مدته، حالا خودت بیشتر در جریان دیگه، من کلا همش داشتم با اینوستورها صحبت میکردم، سرمایه گذارا، و اولین داستانی که معمولا اینوستورها ازت میخوان اینه که تیمتو بگو چیه. مثلا وقتی داستان آشنایی ما رو از اون اول میام شروع میکنم، هر کدوم معرفی میکنم، وقتی تموم که میشه اصلا سکوته، همه همینطوری
تعجب بهت زدن که مثلا اصلا مگه میشه اینطوری مثلا این همه آدم، این 3 آدم مثلا بیان همدیگه رو ببینن، بعد بیان توی کانادا یه جای اصلا خیلی بی ربط همدیگه رو مثلا میت کنن و شروع کنن مثلا به کاری. خیلی داستان جالبی داریم ما کلا. اما بخوام داستانش رو بگم که از کجا میشناسیم، من فکر میکنم اول از همه واقعا خودم یادم نیست چون بچه بودیم هممون دیگه، ولی احساسم اینه که من یه ربات داشتم، ربات یاهو مسنجر بود. و اون زمانم ربات یاهو مسنجر 1-2 نبود، بودن چند تا. یعنی مثلا یادم فارسی دیک و فارسی جوک بودش که مثلا میومد جوک میگفت و دیکشنری بود که کار خیلی خوبی بود از یکی از دوستا. بعدش منم خب خیلی علاقه‌مند شدم به این پروتکل یاهو مسنجر و اینا، شروع کردم یه ربات ساختم. فرق ربات من با بقیه این بود که این کامندز نمی گرفت. مثلا اینطور نبود بزنی مثلا اسلش مثلا یه چیزی بیا حالا این کارو کن، حرف میزد. خب اسلک زمونه بود. نه اصلا قشنگ چت بات بود. بعد یه فرق دیگه ای که داشتش این بود که اگه میدی تو حرف نمیزنی اون شروع میکرد به حرف زدن. یعنی بقیه باتا همیشه اینطوری هم منتظر میشن توی چیزی بهش بگی یه چیزی به جواب بدن، اما این سیستمش اینطوری بود که مثلا تو میومدی میگفتی سلام، میگفت سلام، میگفتی چطوری، جواب میداد و اینا. بعد میدی تو یه ذره حرف نمیزنی شروع میکرد میگفت که خب چند سالته. بعد یادمه یه کدی هم من زده بودم که اگر که تو پسر بودی این دختر میشد 2 سال کوچیک‌تر، اگه دختر بودی پسر میشد 2 سال بزرگتر. این مثلا لاجیکای اینطوری هم داشت. و خوبیش این بود به خاطر اینکه وقتی طرف مکس میکرد این میومد باش صحبت میکرد، در واقع ریتنشن رو بیشتر میکرد دیگه، طرف ادامه میداد به چیز. مثلا 10 ثانیه بعد مثلا حتی اون تو ایمیل ها هستش سیکونس میفرستی، آخرش دیگه خداحافظی میکنی، میگی که انگار دیگه نمیشه مثلا خداحافظ، یه آخرین اونم یه آخرین تلاشی میکنه، مثلا میگفت که رفتی کجایی مثلا. بعد من یادم یه 200,000 تا یا 300,000 تا آدم رو موقع هم دیتابیس ها اکسس بود، مایکروسافت اکسس بود، ولی یادمه که یه 200,000 تا من دیتابیس داشتم از آدما، یاهو مسنجرشون با اسمشون، نمیدونم جنسیتشون، سنشون، چی دوست دارن، رنگ چشم، قد، این چی حالت مثلا دیتینگ اپ داشت هستن. و خود این میومد امتیاز میداد به آدما، مثلا بر اساس کیفیت آدما. حالا من تعیین کرده بودم مثلا طرف فوش بده امتیاز منفی بگیره، نمیدونم اینطوری کنه امتیاز مثبت بگیره. بعد سعی میکرد اون آدمایی که احساس میکرد کوالیتیش بالاتره رو به من سیگنال میداد، میگفت این آدم جالبیه. میدونی من چجوری فکر کنم با آشنا شدم؟ ما یه وبسایتی برای مدرسه‌مون ساخته بودیم، fajdanesh.com. اولین اکوزیشن همون بود چون مدرسه اومد خریدش ازمون. و خیلی هم من الان که بهش فکر میکنم نسبت به زمان خودمون که تازه اینترنت هم شکل گرفته بود، یعنی گوگل 1998 اومده، مثلا این داستان مال 2000، یعنی 2 سال بعد گوگل. اون موقع حالا اونایی که یه مقداری سریعتر توی این دنیای مثلا تک و این داستانای چت و اینا بودن از BBC شروع کردن. یه سری شبکه‌ای بود ما توش بودیم، BBS. آره اون بولتین بوردایی که یکیش آیندگان بود، یکیش نوید بود، یکیش پیام بود. ما از آیندگان شروع کردیم، خیلی هم حال میداد، خیلی خیلی این اصلا خاطرات خیلی خیلی جالبی من از اون موقع دارم. و بعد ما یه وبسایت درست کردیم برای مدرسه‌مون که اون موقع مثلا اینترنت اصلا این جنبه رجیستریشن بری رجیستر بکنی و نمیدونم ممبرها رو بتونی ببینی و یه حالت مثلا اون موقع وب دیگه خیلی بود، یه چند تا تکست و مثلا ایمیج و اینا بود. مال ما ممبر منیجمنت داشت و یوزرها میتونن ساین اپ بکنن. بعد اون موقع به خاطر اینکه هم ایمیلات دم یاهو مسنجر بود دیگه، یعنی همه ایمیلات yahoo.com بود، یعنی یه ایمیلی که مثلا مال یه سرویس دیگه باشه مثلا وجود نداشت. بعد ما یه قسمت درست کرده بودیم که تمام کسایی که تو سایتمون رجیستر کرده بودن که همه بچهای مدرسه بودن عملاً، اون موقع هم دوربین دیجیتال تازه اومده بود که دلیلی که میومدن تو وبسایت اینجوری بود که ما دوربین دیجیتال سریع عکس‌ها رو می‌گرفتیم، شب مثلا FTP آپلود کرده بودیم، همه میادن عکس‌ها رو نگاه می‌کردن و مدرسه دخترانه هم همه شروع کردن میومدن عکس‌ها رو نگاه می‌کردن. بعد اتفاقات جالبی که افتاد این بود که ما شروع کردیم تمام یوزرایی که رجیستر کردن رو پابلیک کردیم، یعنی شروع کردیم نشون دادنشون. بعد یادم یه امکان تو یاهو مسنجر اومده بود رو وبش که اگه کسی آنلاین بود این کله اون یاهو مسنجر روشن میشد. بعد یه حالت سوشال نتورک رو افتاده اونجا، چون میتونی کلیک هم می‌کردی روش، بعد خود یاهو مسنجر لانچ میشد، بتونی چت کنی، یعنی یه حالت سوشال نتورک شده بود که مردم میتونستن بیان، بچه‌ای که آنلاینن کل بچه‌ها مدرسه رو میتونستن ببینن، اونایی که آنلاینن رو میتونستن روش کلیک کنن با چت بکنن، کلی دیتینگ و اینا اینطوری شکل گرفت اونجا. ولی من فکر می‌کنم قسمتی که خیلی
باحال بود این بود که بعد از یه دوره دیگه مود شد ملت اینویزیبل می اومدن تو و بعد اون سرویسی بود که بعد از این باته درست کرده بودی invisible.ir بود فکر میکنم. آره یادش بخیر، راست میگی. من اول فکر میکنم از یاهو باته بودش، حالا شاید هم از این بودش. آره invisible.ir در واقع پیش زمینش دوباره همین رباته بودش. این رباته رو ما ساخته بودیم و میتونست به یاهو لاگین کنه. بعد یاهو یه باگی داشت سیستمش که تو یه سری چیزا رو میومدی جور دیگه میفرستادی، این مثلا به جوابای مختلف میداد اگه طرف اینویزیبل بود یا آفلاین بودش. و کل هدف اینویزیبل بودن هم دقیقا همینه دیگه. هدفش اینه که مطمئن تو نشون به بقیه بدی که آفلاینی، ولی این سیستم میتونست مثلا تو میزدی آیدی یاهو رو بعد بهت میگفت این آدم الان اینویزیبله یا اینکه واقعا آفلاینه. بعد آره اونم خیلی گنده شد. من یادمه که کلمه اینویزیبل رو سرچ میکردی اول invisible.ir میومد بعدش ویکیپیدیا. یعنی خیلی چیز بزرگی بود که مثلا ویزیتش هم خیلی بود، یعنی در این حد بود که نمیدونم بعدش ایرانسل اومد تبلیغ داد توش، نمیدونم شرکت‌های گنده تر اومدن و سرویس‌های دیگه بهش اضافه شد. مثلا حتی نشون میداد تو رو از کجاها چک کردن تو نقشه، مثلا اینو نشون میداد که بعدش اون زمان یه فکر کنم یاهو 360 که اولش اومد که یه رباتم روی یاهو 360 نوشته بودم، نمیدونم یادته یا نه، ولی یاهو 360 که اومد اولین سوشال نتورک توری بود که فکر کنم قبل اورکات بود. اول اورکات بود. آره اول اورکات بود، بعدش این اومد. بعدش هم مای اسپیس اینا هم همون زمانا بود که اصلا یه چیز شاهکاری بود بر خودش. ولی آره یادمه که نشون میداد که از کجاها اومدی. بعدش یه چیز دیگه هم یاهو داشتش بهش میگفتن پروفایل، یعنی تو مثلا میتونستی با یه دونه اکانتت چند تا اسم مختلف داشته باشی و آدما میرفتن پروفایل میساختن، ملت رو سر کار میذاشتن. آره آن لیمیتد هم میتونستی به 3 سوت میتونستی یه اسم دیگه بسازی. آره 8 تا 8 میتونستی بسازی. این حتی اونم دیتکت میکرد. دوره یه باگ دیگه پیدا کرده بودیم از روی دیسپلی ایمیج یاهو میومد در میورد که اینو میبینی این همونه. بعد کلی مثلا اونا رو اضافه کردم. خیلی کلا سایتی بود که واقعا موفق بود. بعدش هم نمیدونم چی شد، فکر کنم فیلتر شد، اینکه یاهو مسنجر اصلا بسته شد. تو پروژه های این تیپی خیلی لانچ کردی، یعنی از این پروژه های مثلا سایت پراجکت بهش میگن و فکر کنم برای همه ما هم اینطوری شروع شد. یعنی مثلا خیلی ها مثلا سوال میپرسن از آدم که آقا مثلا چطوری وارد هیته استارتاپ بشیم، چجوری وارد هیته تک بشیم، و واقعا سوال سختیه چون ماها اینطوری وارد نشدیم. میدونی یعنی برای ما یه حالت جنبه بازی داشت، میدونی یه جنبه زن داشت. یعنی وقتی میشستی این کارا رو میکردی اصلا نمیخواستی بیرون بری، نمیخواستی بری مثلا کارهای دیگه بکنی. و خیلی برای من جذابه که مثلا وقتی هم میپرسن که آقا ما چطوری وارد حوزه مثلا استارتاپ بشیم یا چجوری پروداکت بزنیم، من جواب خیلی منطقی براش ندارم، چون برای ما اینطوری شروع نشد و فکر کنم برای تو هم اینطوری شروع نشد. ببین راستشو بخوای من زمان خودمو بخوام بگم، من این زمانی که این پروژه رو میزدم موقع آلتا ویستا سرچ انجین بودش، بعدش یاهو اومد، بعدش گوگل اومد. من فکر میکنم اینا همه این مثلا گوگل و آلتا ویستا و یاهو اینا یه نفر مثل منن، طرف مثلا نشسته پشت کامپیوتر اینا رو زده. یعنی اصلا هیچ ایده‌ای نداشتم که با این یه شرکته، مثلا آدم نیستش اون پشت. و این برای زمانیه که من انقدر بچه بودیم، همه فکر کنم تو هم شاید این اشتباه رو کرده باشی، ولی من اشتباه بزرگی که میکردم این بود که فکر میکنم خب من صاحب مثلا invisible.ir هم دیگه، حالا اگه امروز سایت اومده پایین، حالا اومده پایین دیگه، من کار دیگه دارم میرم کارامو دارم میکنم. آره ما هیچ مایندستی از سایز قضیه نداشتیم. ببین من بعد از سایت مدرسه‌مون ساختم فرجدانش.com، پروژه بعدی که بعدش انجام دادم سرفیسک میوزیک بود. و بعد من یادمه من هی میرفتم اون موقع مثلا سایتایی که مثلا یه سری سایتای زمان قدیم همه میرفتیم، مثلا mp3.com یکیش بود. میدونی این سایتای موزیک رو مثلا من میرفتم توش. بعد من همیشه برام سوال بود اینو کی ساخته، میدونی این چه جوری ساخته شده، چند این پولش از کجا داره میاد، اصلا چه جوری این همه آدم فول تایم نشستن وقت. و هیچ وقت نمیفهمیدم، یعنی اون موقع نمیتونستم درک کنم که سیستم مثلا مدل بیزنس اینا چطوریه و از کجا پول در میارن. و منم دقیقاً مثل مال تو بودم. یعنی من فکر میکنم واقعا حالا اینو همه میگن، همه اغراق میکنن، ولی مثلا اتفاقی که اون سایتی که ما برای مدرسه‌مون ساختیم مثلا فرجدانش.com، ما مرزاد من یادمه با فلش یه کارایی کرده بود، منو نویگیشن باز میشد
صدا میداد، میوزیک پلیر ما داشتیم، یه قسمت توش ما خرید و فروش توش داشتیم. یعنی من بعضی موقع دارم فکر می‌کنم سال 2000 ما فیسبوک ساخته بودیم، ما شاپیفای ساخته بودیم، ما ساوند کلاود ساخته بودیم. یعنی واقعا همه اینا رو مینیشو ساخته بودیم، ولی حداقل هم ایده‌اشو به شکل خیلی مثلا مدرن داشتیم، به خیلی سوشیال بهش اون موقع فکر می‌کردیم. و بعضی موقع واقعا فکر می‌کنم که مثلا اگر مثلا دیدی میگن لاک هم خیلی توی موفقیت مهمه. اگه ما هم مثلا یه جایی بودیم که مثلا این چیزا توش درک شده بود، میدونی ما سایت مدرسه رو فروختیم به مدرسه 1 میلیون تومان، اونم نه بخاطر اینکه مدرسه با سایتمون خیلی حال کرده بود، اون پول داد که جمعش کنیم. یعنی دومینش رو می‌خواستم برای اینکه یه سایت خیلی رسمی برای اولیا و مربیان بزنن و بعد اومدن به ما گفتن که اینو بدین به ما هم گفتیم که زکی بابا چیزی بهتون بدیم و اینا. بعد با 1 میلیون تومان سراتش هم آوردیم. میدونی مثلا منم دوم راهنماییم، اولین اکوزیشن هم بوده، کیلن اکوزیشن بود، میدونی. و شاید اگه اون موقع این پتانسیلی نبود، مگه مثلا فیسبوک مگه چطوری شروع شده، میدونی. این از هاروارد شروع کردن، بعد یواش یواش تا اونجا پتانسیل گرفته. ما تو اون زمان همینقدر ترافیک رو داشتیم، یعنی من میتونستم آرگیو بکنم که مثلا سایتی که ما برنامه ساختیم میتونستیم بعدش اسکیلش کنیم به بقیه مدارس، میدونی، چون ما فروم داشتیم اون موقع، میدونی مردم میرفتن توی اون کامیونیتیش، تو انجمنش راجع به سوالای امتحانی فردا صحبت میکردن، کلاسای دیگه میومدن صحبت میکردن، یعنی واقعا فروم اکتیوی داشت. و منم دقیقاً مثل تو، منم مثلا تو اینجوریه که اینا چجوری اینا از کجا این کارا رو میکنن، اصلا بیزینس سایت 1 نفره 2 نفره. و خیلی برام جالب بود وقتی فهمیدم که داداش این واسه خودش هنوزم که هنوز خیلی فکر کنم پشت فیسبوک 1 نفره. نمیدونم، ولی اینطوری که تو میگی تو جلوتر بودی از من، باز میگفتی باز شک داشتی این بیزینس یه آدم، من مطمئن بودم یه آدم. خب تو به خاطر ماهیت برنامه‌نویسیته. آره شاید، اما کلا همین که بخوای انقدر با کیفیت، یعنی کیفیت، من همیشه این تو رو خیلی خوشم میاد، خیلی، یعنی مثلا بهت یه لیوان طلا بدن بگن آقا این لیوان طلا رو ببین چقدر قشنگه، اینا میگی این چیه، بهتر از این میتونیم درست کنیم، همیشه همینه. من اینو خیلی خوشم میاد و خودشو توی محصولم نشون میده، توی ترایب مخصوصا هم کیفیت آدما هم محصول. من خیلی دوستم اتفاقا بعداً در مورد اونا هم صحبت بکنیم. ولی آره داشتم میگفتم که ما این دانش و سایت، حالا من رفتم یه مدرسه خیلی مذهبی هم هستش، مدرسه خوبیه ولی مذهبی بودش دانش. و اولین چیزی که به من اصلا گفتن تو چیا بلدی، گفتم شطرنج و کامپیوتر و نقاشی و این، اصلا منو فرستادن یه مسیر دور، یعنی به خاطر اینکه این هم شطرنج بازی میکنه، هم نمیدونم نقاشی، هم کامپیوتر، همه اینا چیزای خوبی نبود انگار اون زمان. ولی همون باعث شد که یعنی خیلی جالب بود از اینکه کامپیوتر اصلا اینا میگفتن چیز خوبی نیست، رسیدیم به این مرحله که سایتشون رو زدیم، همین دانش سایت بودیم برای زمان فرانت پیج و ایناست، هنوز HTML هم کد نمیزدم، دریم ویور رو نمیدم، فرانت پیج و اینا بود، اونجا میرفت عجب میزدیم و هم ورد بود فقط باش میشد وبسایت ساخت. خیلی جالب بود. این VC بیگی که الان مثلا میگیم what you see what you get، دقیقاً همون اون بودش که اونو زدیم. ولی آره زمان خیلی جالبی بود و استفاده اونم همین بود، مثلا اردو میبردن عکس میذاشتیم اونجا، ولی دیگه به سوشال میدیا مانندی شما نبودش. اون خیلی جالبه. ما هم تو اصلا من فکر کنم الان میتونیم این نقش قشنگ، تو همیشه اون انجینیره بودی که دوست داشتی یه چیزی رو بسازی، من اون پروداکتیو بودم که از چیزایی که ساخته شده و وجود داشتم فکر میکردم که چجوری میشه اینو حالا یا کامرشیالایز کرد یا به استفادهش کرد به اصطلاح. آره من اصلا فکر کنم تمام پروژه هایی که من انجام دادم اصلا برای، یعنی ماجرا این بوده که میخواستم یه چیزی یاد بگیرم، بعد به خاطر اینکه میخواستم یه چیزی یاد بگیرم، مثلا یه زبون برنامه‌نویسی جدید میومدم یه پروژه رو درست میکردم، یعنی سیستم اینطوری بودش. حالا مثلا بخوام بهت یه دونه مثال دیگه بزنم، اینه مثلا توسل تو یادته؟ توسل نه، ولی میتونم حدس بزنم. ببین من یه روزی بود نمیدونم، فکر کنم هم عاشورا تاسوعایی چیزی بود، منم با خودم گفتم که خب من الان چیکار کنم، گفتم بیام یه چیزی بزنم یه ثوابی کنم. خب بعد میخواستم یه فریم ورک PHP بود، میخواستم اونو یاد بگیرم، اسمش بود زند فریم ورک، هنوزم هست، کمتر استفاده میشه، ولی این زمانی هم هست که فکر کنم جی کوئری هم حتی هنوز نبود، حالا این فریم ورک های برنامه‌نویسی مثلا فکر کنم EXTJS بود، مثلا یه چیزی توی ما خیلی قدیمیه این.
بعد گفتم خب بیام یه سایت بسازم مثل بالاترین. یه سایتی بود اسمش بود بالاترین. اون موقع بود بالاترین؟ آره این برای اون زمانی که بالاترین بودش که دیگ بود و دیگه اینا هم بودن. این دیگ خارجیش بود، بعد بالاترین و دیگه فارسیش بودن که نمیدونم چی شدن. ولی گفتم این سایتی مثل اون بسازم. عاشورا تاسوعا هم هست دیگه، آدما بیان دعا کنن، بعد بقیه بیان به این دعا آمین بگن، بعد درد و دلم میشه کرد. خب این ایده بود و هدف این بود که مثلا برسیم به یه مرحله ای که آدما بیان مثلا دعاهای برتر هر ماه برای پول جمع کنیم. خب خیلی قدیمیه و اولین سایتی هم بود که من داشتم میساختم که با ایجاکس کار میکرد. یعنی مثلا میزدی صفحه ریفرش، اون موقع اینطوری بود که هر چی رو میزدی ریفرش میشد دیگه. و اینو اومدیم شروع کردیم و طرف زدم، فکر کنم یه روز طول کشید کلشو بزنم که بخوام هم ایجاکس رو یاد بگیرم هم مثلا زند فریم ورک رو یاد بگیرم و ریلیسش کردم. و دوباره این یاهو مسنجر هم ربات خیلی چیز خوبی بود، بخاطر اینکه استاتوس میذاشتی بعد همه میدیدن، بعد یهو مثلا من هر سرویسی میزدم مثلا تو یه روز من چه میدونم 10,000 تا 20,000 نفر آدم میومدن روش و ازش استفاده میکردن. خلاصه قضیه اینه که این توسل من اومدم سایتشو زدم، اومد بالا و خیلی هم یعنی استقبال شد. روز اول نمیدونم مثلا فکر کنم 300 400 تا دعا روش نوشته شد و اینا. بعدش هم دیگه یادم رفت اصلا توسلو ولش کردم. و اون موقع یادم یه سرویسی هم خودم نوشته بودم که سایت ها دیگه می اومدن داون، یاد گرفته بودم سایت نباید بیاد پایین، بعد مسئولش تویی، باید درستش کنی. یه چیز سایت ها اومد، انگار این سایت یکم اومده و پایین برای من ایمیل اومده بود که آقا این سایت پایینه. من اومدم و رفتم نگاه کردم، یه دکمه زدیم ریستش کردیم، دوباره اومد بالا. دیدم که همین الان تو این لحظه‌ای که الان توشم مثلا دعای آخر مثلا برای 2 دقیقه پیشه، دعای قبلی برای 2 دقیقه پیشه، دعای قبلی برای 2 دقیقه و نیم. چجوری ملت پیداش می‌کردن؟ الان بهت میگم چی شده بود. یعنی دیدم مثلا توی 10 دقیقه پیش مثلا وایرالیتی المنت داشتی با آمین دادن. اصلا باورت نمیشه. اومدم میگم تو 10 دقیقه پیش مثلا 20 تا دعا ثبت شده، یعنی مثلا تو این سبکا. بعدش رفتم فهمیدم که تو تلویزیون اعلامش کردن، اینو توی روزنامه هم اینو چاپش کردن، سایت توسل.com. دومینش هم جالب بود، خالی بود. دومین خوبی هنوز دارمش، نمیدونم باش چی کار کنم. توسل.com آره دومین خوب نیست، هم آیرنشو داشتم هم .comشو، ولی به نظرم دومین جالبیه. و بعدش دیدم که رفته توی یه سری سایت‌های دیگه که اینا حالا مثلا رقیب بودن، یعنی اومده و یه سری دعاها شده و دعاها 2 دسته بودن. یه سری دعاهای مثلا قانونی، یه سری دعاهایی که مثلا بدجور بودن، مثلا خیلی دعاهای خوبی نبودن. آخرش چی به من ایمیل زدن که این سایت تو باید بیاری پایین به خاطر اون دعاهای دیگه که مثلا چیز شده بود. و اینکه من دیگه الان صدای خودمو نمیشنم. الان میشنم؟ آها اوکی. و اینکه آره مجبور شدم سایت رو بیارم پایین به خاطر همین قضیه. یعنی انقدر وایرال شد، انقدر آدم زیاد اومده و دیگه کنترل نمیتونستیم بکنیم، سایت رو مجبور شدیم بیاریم پایین. چند وقت بعد از حوزه علمیه به من ایمیل زدن که این سایت رو بده به ما، مثلا ما بیایم مدیریتش کنیم و اینا. منم دیگه به خاطر اینکه انقدر ریسکی بود و اینا دیگه ولش کردم. چی شد بعد؟ کی از تو تا کی داشتی این کارو می‌کردی؟ کی دیگه از ایران زدی بیرون؟ من فکر کنم دیگه اتفاق کلیدی که افتاد قبل از اینکه از ایران بزنم بیرون، یکی آیفون بودش 2007 که آیفون اومد و ما با یکی از دوستام بشیر خوشنویس با هم دیگه اومدیم iphone.ir رو زدیم. اولین آیفون رو تو ایران ما آنلاک کرده بودیم و اومدیم این سایت iphone.ir رو زدیم و اون موقع وی بولتن چیزی بود که مثلا فورم می‌خواستی بزنی، اول PHP بود، بعدش اون مثلا وی بولتن بود، با اون آوردیم بالا و دوباره تبلیغ کردیم روی یاهو مسنجر گذاشتیم و اون کلا چیزمون بود، می‌خواستیم لانچ کنیم، هکر نیوز ما بودش، می‌ذاشتیم مثلا ملت ببینن. بعد این اومد بالا، اونم خیلی جالب بود. این ایرانو گفتیم، من می‌خواستم اینو فقط برات بگم که گفتی شانسه که مثلا ما تو ایران بودیم، مثلا جای دیگه بودیم شاید فرق داشت. به نظر من این تیکه 2 تا طرف داره. یه طرفش اینه که اگر که ایران نبودیم، مثلا اگر از اول مثلا دارم میگم آمریکا بودی، احتمال داشت اصلا نیاز این چیزایی که ما دیدیم مثلا میرفتیم پروژه رو انجام میدادیم و اصلا اونا رو انجام نمیدادیم چون اصلا نیازش رو نمیدیدیم، یعنی چون میرفتیم سراغ چیزای دیگه. یعنی هم اون طرفو داره هم این طرفو داره که مثلا ما اومدیم آیفون رو آنلاک کردیم، سومین تیمی بودیم که تو دنیا آنلاک کردش آیفون رو. همون داستان جیل بریک. آره جیل بریکینگ بود و اینا میگفتن حالا آنلاک. تیم اول و دوم و چهارم و پنجم تو BBC و CNN و اینا بودن.
ما تیم سوم بودیم به خاطر اینکه حالا مثلا تو ایران بودیم مثلا هیچ نیوز کاوریجی نگرفتیم، نه داخلی نه بیرونی، خیلی چیز بودیم، خودمون باید همه چی رو پرزنت می‌کردیم که یه بلاگ نوشتم، هنوزم بلاگ هست توی سایتم فکر کنم اگه برین، که چطوری ما این آیفون رو وا کردیم، اینطوری کردیم، بعدش مثلا اومدیم مثلا بهش میگفتن جی تگ، مثلا یه دونه از بعد یکی از المنت های در واقع حالا بهش میگن جی تگ، اون آی سی رو بعد منوالی با برق بعد صفرش رو 1 می‌کردیم که بتونیم توش رایت کنیم، که توی یعنی بتونیم در واقع روش بنویسیم که مثلا جیل بریک بشه. ولی خواستم این تیکر رو بیارم که مثلا همین ماجرایی که میگی که مثلا جای دیگه بودیم، شاید خود همون اون باعث میشد مثلا یه در واقع یه مسیر دیگه میرفتیم. آره یه مسیر دیگه. نه کاملا قبول دارم و من نمیگم که چقدر حیف شد که اونطوری نشد، ولی خب آدم داره ابزرو میکنه و داره نگاه میکنه و داره میفهمه که بیشتر داری میفهمی که اتفاقات چطور میفتن، چی میشه که یه سری اتفاقا میشه، و صرفا این ابزرویشن رو الان دارم میگم برای اینکه شاید مثلا خیلی های دیگه هم بتونن با این قضیه کانکت بکنن که اوکی اگه مثلا یه اتفاقی یه جا میفته اگه نشد، میدونی لزوما اتفاق بدی نیست که نشد، میدونی همون داستان یه حکمتی توش هست ولی یکم تکنیکال تر. آره درست میگی. ولی آقا خیلی من دوست دارم اول از همه یه چیزی بهت بگم، اولا که تبریک میگم بابت ترمشیت هایی که گرفتیم و تو به عنوان سی او مدیر عامل ترایب تمام این نگوشیشن ها رو انجام دادی و روشی که انتخاب کردی برای اینکه بتونی این اتفاق رو انجام بدی تقریبا فکر میکنم 2 هفته بیشتر طول نکشید از زمانی که ما شروع کردیم با اینوسترها نگوشیت کردن تا زمانی که ما ترمشیت ها رو گرفتیم و خیلی کار خیلی خیلی خفنی بود و تو هم مثلا نبودی، یعنی ما تو کلندر هم مثلا من باید شاید مثلا ساعت 12 شب میتونستم باید میتینگ بوک کنم که باید صحبت بکنم، یعنی یه دوره‌ای کامل همه چی رو خاموش کردی، همه کارا رو گذاشتی کنار، رفتی دنبال ریس کردن، اومدی با چند تا ترمشیت. اول از همه چی شد؟ این اول اینکه چیکار کردی، چه اتفاقایی افتاد، روش چی بود و بعدش که بعدش الان این تجربه کانادایی رو دارید. خب تو قبلش هم امریکا داشتی زندگی می‌کردی دیگه، تفاوتی بین و البته ما اینوستوری هم که گرفتیم خب همشون عمدهشون امریکایی هستن، ولی الان تغییر خاصی بین مثلا کانادا و امریکا می‌بینی تو نوع اینکه شرکت‌ها رو چجوری می‌سازن؟ ببین من خودم به این نتیجه رسیدم که دلیل داره که تمام شرکت‌های بزرگ دنیا توی مثلا جایی مثل امریکا، دلیل داره که فیسبوک توی امریکا به وجود میاد، دلیل داره که اپل توی امریکا به وجود میاد، دلیل داره که اوراکل توی امریکا به وجود میاد. این همه دیگه هم جا تو دنیا هست، میدونی چرا جای دیگه به وجود نمیاد؟ یعنی و یه سری دلایل خاص داره، میدونی اینطوری نیست که حالا لزوما خب یک دلیل اصلیش به خاطر تالنت پول و همه رفتن یه جا، ولی خب این نمیتونه تنها دلیلش باشه، به خاطر اینکه اگه بود به هر حال باز کلی جای دیگه اتفاقای خیلی خوبی میافتاد، هنوزم میافته ولی نه به سایزی که توی مثلا امریکا میبینیم. تجربه چطور بود از این قضیه؟ ببین 2 سوال فکر کنم مختلف بود، بذار جدا جوابشون بدم. اول تفاوت چرا تو آمریکا این اتفاقا میفته، چرا توی کانادا نمیفته، مثلا یا جای دیگه نمیفته، مثلا تفاوت آمریکا و کانادا چه جوریه؟ اینو فکر کنم اول اینو بریم، بعدش در مورد ترم شیت و اینا صحبت میکنم که اون اصلا خیلی جالب بود، برای خود منم جالب بود، خیلی چیزا من یاد گرفتم و خیلی هم صحبت کردم با خیلیا که بخوام اینا رو یاد بگیرم. از نظر تفاوت ببین، من حالا سال 2011 رفتم آمریکا، با ویزای کارم رفتم. از 17 سالگی به صورت دورکاری با یه شرکت آمریکایی کار میکردم که خودش دوباره ماجرای عجیبیه که چطوری اصلا این کار، چون معمولا پیش نمیاد که ایران مثلا از ایران با آمریکا کسی کار کنه، اونم برای اون زمان، الان که سخت‌تر هم شده تازه. بعد همون شرکتی که باش کار میکردم برای ویزای کار من اقدام کرد، 2011 اومدم آمریکا، خلاصه 9 سال اونجا بودم، یه تجربه اونجا داشتم روی استارتاپ زدن که بازم در مورد آنلاین کمیونیتی یا فکر کنم فارسیش میشه جامعه برخط بودش. آره خودم رفتم اینو سرچ کردم چون خیلی عجیب بود چی میشه مثلا انجمن یا آخه میگیم مثلا ما کامیونیتی توی ایران هم میگیم کامیونیتی، میدونی. ببین من با این فارسی و پارس داشتن مشکل خاصی ندارم، ولی هدف انسان از استفاده کردن از لنگویج برای رسوندن یه سری معنای خاصه.
و اگر اون لنگویج، یعنی زبانم یک وسیله است، طول دیگه، اگه نتونه اون کارو به درستی انجام بده، من نمیدونم اینی که فقط صرفاً بخوای انرژی هدر بدی که پاس رو پاس بداریم و وقتی معنای کلمه رو نمیرسونه و هنوز اون معنا رو پیدا نکرده، اصرارش رو من نمیفهمم. میدونی، حالا پاس داشتنش رو میفهمم، اصرارش رو نمیفهمم. درسته، کاملا. من حالا فکر کنم همین آنلاین کمیونیتی فکر کنم راحت تر باشه. بعد تمام ما بچه همسن ما با کامپیوتر و کتابایی که بزرگ شدیم مثلا بودی ارور، مثلا با خطا که بزرگ نشدیم که، میدونی، یا با منو مثلا، میدونی، با کلمه‌های این تیپی ما خیلی بیشتر راحت‌تر آشناییم. آره، میدونی. و بعد حالا جالبش اینه که تو توییتر هم میبینم به فارسی نوشتن کلمات انگلیسی که دیگه بدتره، میدونی، اون که دیگه به نظر من جرمه، اون اصلا یه لول دیگه. اون مثلا اون پینگلیش زمانه، اونم یه پروژه دیگه هم بوده، پینگلیشو به فارسی تبدیل کنه، اونم یادش بخیر. آره درست میگی، شاید همون آنلاین کمیونیتی رو بیا ادامه بدیم باش. آره یه شرکتی توی اونجا داشتم، یه تجربه استارتاپی توی آمریکا داشتم، بعد یه تجربه استارتاپی هم که شروع کردیم با هم دیگه توی کانادا. اول از همه ببین، به نظر من الان تو این شرایط الان دارم میگم، کانادا شاید حتی جای خیلی بهتری باشه برای استارتاپ زدن. ببین نگاه کن، ما در واقع راوند پریسید، یا حالا من باز نمیدونم معنیش چی میشه، راوند پریسیدمون رو که ما در واقع می‌خواستیم، اگه تو آمریکا بودیم نیاز داشتیم یه پریسید ریز کنیم، ولی در واقع ما توی کانادا دولت راوند پریسید ما رو اومد فاندش کرد. میدونی چی میگم؟ به خاطر اینکه ما اومدیم اول از همه آفیس مجانی، رفتیم یه جایی یه تستی دادیم و به ما گفتن که شما استارتاپتون ایدهتون جالبه، آفیس مجانی بهمون دادن. قربونت برم، آفیس که اول اینجا بود. آره اول راست میگی. حالا بذار از اون ابتداش بگیم. آفیس اول که دقیقاً همینجا بود، طبقه 16 و می اومدیم، یادش بخیر. یعنی خیلی به من میگن آقا این طبقه 16 که اسم پادکست رو گوشی چیه؟ میگم ببین اینجا آفیس هست، استودیو هست، محل عیاب و ذهاب هست، نمیدونم غذا میدن، همه کار اینجا میکنن. ببین خیلی پر رو ما می اومدیم اینجا میگفتیم قهوه کجاست. خب حالا تازه من قهوه نمیخورم ولی میخواستیم. ولی آره اولش فکر کنم اول از اینجا شروع شد، ولی بعدش رفتیم یه آفیس بهمون دادن. بعدش ما اول کار دیجیتال اوشن نمیدونم بهمون 100,000 تا کردیت مجانی دادن. بعد اینجا تو کانادا تو وقتی که اگر برنامه نویس بگیری، میاد دولت 75% بین 65% بگیم 65% حقوق برنامه نویساتو اگه بتونی ثابت کنی کار جدیدی داری انجام میدی، آخر سال بهت پس میده. اگه مثلا تو اینترن اینجا بگیری یا میشه همون کارآموز. ولی این صرفا بعد پست کووید، بعد کووید نیست. نه اینا اصلا قوانینی که بوده بهش میگن شرد، SRNED اگه خواستین سرچ کنید. خیلی جالبه، اینا هیچ جا نیستش. یعنی ببین الان تو آمریکا ما پدرمون در اومد یه سری از این کارا رو انجام بدیم که اینجا انجام دادیم، خیلی کارا سریعتر پیش میره. حالا این از نظر بیزینسیشه و اینکه مثلا دولت دوره میگم تو کارآموز که میگیری، اول اینجا پروگرام‌های کارآموزیش خیلی جالبه. البته ما هم چون نزدیک واترلو هستیم و یونیورسیتی آف تورنتو خودش کمک میکنه، ولی دولت دوباره اگه فکر میکنم اگه خانوم دختر باشه کسی که استخدام میکنی 70% حقوقشو برمیگردونه، اگر آقا باشه 50% که تشویق کنه که، ولی این چیزا واقعا چیز نرمالی نیستش. یعنی همه جا نمیبینی. کانادا یه کار خیلی اسمارتی که داره به نظر من میکنه توسط ببین قبلا سیستم مهاجرت که هنوزم سیستم قدیمی هست، یه سری آدم اپلای میکنن و همینطوری پا میشن میان، ولی خب هدف از مهاجرت همیشه ورک فورس بوده دیگه. یعنی میخواستن که نیروی کار وارد کشور بشه و آدمایی بیان که بتونن کشور رو مثلا بسازن. و خب واقعا هم مثلا جایی مثل کانادا و اینا خیلی ریسنته. میدونی این وقتی مثلا نگاه میکنی، مثلا من وقتی اولین بار اومدم کانادا، مثلا من الان فکر کردم میرم یه جایی که جا افتاده است و مثلا سالهاست مردم اینجا دارن داد و ستد میکنن و حتی همینطور هم هست. ولی وقتی من اومدم اینجا دیدم بابا اینجا که خیلی اینجا تازه دارن ساختمان میسازن، میدونی تازه دارن بافت قدیمی رو تازه دارن مثلا یه مقداری دارن نونوار میکنن و خیلی ریسنته. یعنی همه چی خیلی خیلی ریسنته اینجا. آره واقعا همینطوره و ببین خوبی و بدیای خودش هم داره و من خیلی خوبی دیدم توش، حتی نسبت به آمریکا. مثلا من بخوام مقایسه کنم،
مثلا اول از تجربه ورود بهت بگم. ببین من آمریکا که وارد شدم باید اونجا یه چیزی بگی مثل کارت ملی بهش میگن سوشال سکیوریتی نامبر، که این از زمانی که من رفتم تا زمانی که به من این سوشال سکیوریتی نامبر رو بدن، من فکر کنم مثلا 4 روز اینا طول کشید. من توی کانادا که وارد شدم همونجا وارد شدم توی فرودگاه گفتم اونجا میتونی تو اینجا حالا اسمش از سوشال اینشورنس تشریف ببر اونجا کارت تو بگیر. رفتم اونجا طرف با لبخند اینطور من نگاه میکنه، میگم چیه؟ میگم بعد این کارو کنیم، کارو اینجا رو امضا کن، این کارو کن، اینو بده. همونجا برام چاپ انگار رفتی اپل استور. یعنی سرویسی که دولت بهت میده اینجا، حالا توی لاقل توی زمینایی که اینطوریه، ولی مثلا تو آمریکا تو میری یه جایی نمیدونم نگهبان دم دره نمیدونم فلان، اینجا خیلی و من فکر کنم و من فکر کنم ما لزوما راجع به این که ایران بده کانادا خوبه حرف نمیزنیم. ما داریم راجع به این صحبت میکنیم که اصلا اینجا طراحی شده، یعنی برای اینویشن، برای ساخت و ساز، برای طراحی کردن، برای کار کردن. ایران با این هدف ساخته نشده. میدونی ایران با هدف این که مثلا بیایم یک سیستمی درست بکنیم که بتونن مثلا اینجا آدما بتونن پویا و داینامیک باشن ساخته نشده. و راجع به همین مهاجرتش هم من فکر کنم همینطوری. یعنی الان من احساس میکنم مثلا با توجه به این استارتاپ ویزا و با توجه به این نوع ویزاهایی که مثلا جدیداً معرفی کردن، تمامی هدف اینه که اتفاقا دو دیلیجنس راستی آزمایی، دو دیلیجنس آدما رو برای مهاجرت رو دادن دست سازمان‌های اکسلراتور و ویسیا و اینا. یعنی خیلی کاری، یعنی به نظر من اداره مهاجرت اومده دلیگیت کرده دو دیلیجنس رو داده به مثلا استارتاپ ها و مثلا اکسلراتورها، شما برید بگید که اینا یا آدمای خوبی هستن یا نه. و خیلی به نظر من کار باحالی کرده برای اینکه بتونه فیلتر کنه نسبت آدمایی که میخوان بیان اینجا رو. آره، حتی سیستم همین اکسپرس انتریش هم اگه نگاه کنی اینطوری که یه امتیازی باید بگیری، امتیازا رو که اون حد رو برسی دیگه قرعه کشی اینا نیستش، تو این امتیاز رو یا داری یا نداری. اون امتیاز رو که بگیری میتونی وارد بشی، که خودش هم دوباره انگار مثلا کنکور، مثلا اینطوری نیستش که هر کسی بخوایم بیاد. اون کسایی که این شرایطو دارن میان و خیلی به نظرم روش جالبیه اگه بخواید روش فکر کنید. اگه بخوام حالا از اون طرفشو بگم برای سرمایه گذاری یا جذب سرمایه، ما در نهایت الان سرمایه گذار اولمون یا لید اینوستورمون یه سرمایه گذار آمریکاییه به نام بسمر که از سال فکر کنم 1990 هم هستن. آره، من یک زغالسنگ شروع کردن. از چی شروع کردن الان ویسی ان؟ یکی از قدیمی ترین سرمایه، مثل حالت مثلا استنفورد سرمایه گذاران اگه بخوای اونطوری در نظر بگی. خیلی مثلا شرکتایی مثل اینترکام، تویلیو، نمیدونم تویچ، پریسکوپ، همه این شرکت‌ها رو اینا پول، هر شرکتی که استارتاپ گنده‌ای که فکر کنی رو اینا یه بار روش پول گذاشتن، که خیلی جالبه. که حالا اصلا همین جالبه که ما الان اونا اومدن سمت ما و خواستن با ما کار کنن و همون آدمی هم که حتی ما انتخاب کردیم یه نفر اونجا به عنوان همکار یا پارتنر بهت معرفی میکنن که در واقع اونه که کل شرکتشون، کل اون ویسی رو میاد مثلا هیجان زده میکنه که باید روی این پول بزنه. حالا راجع به این پارتنری که داریم صحبت میکنیم، اتفاقی که افتاد که من واقعا کرکو پرم ریخت اینه که نمیدونم تو خود در قبل ریکرزول رو میشناختی یا نه؟ من نمیشناختم. من تو انقدر هیجان زده شدی رفتم سرچ کردم دیدم این تعداد اختراعاش بیشتر. ببین آخه تو عکسشو نشون دادی ایتن کرزول، بعد هم فامیلی کرزول خب اون قدی مثلا فامیلی مثلا با علی نیست، مثلا بابی نیست که همه داشته باشن، هم اینطوری که قیافاشون شبیه بود. بعد ری کرزول خب یه کتاب داره سینگولاریتی، الان تو گوگل کار میکنه، رو انتای ایجینگ دارن کار میکنن و کلا دانشمندی که اختراع خیلی خیلی زیادی رو کرده و کلا یکی از آدمایی که پیشرفت تکنولوژی رو خیلی راحت و علمی میتونه پردیکت بکنه. یعنی پردیکت کردنش هم حالا بر اساس قوانین مورزلا و اینا تو میتونی واقعا نگاه کنی ببینی مثلا با چه سرعت تکنولوژی به چه قدرت از کپاسیتی از کامپیوتینگ پاور میرسی و بعد چه اتفاقایی کی میتونه بیفته و خیلی خوب اینا رو مدل کردن. و این آدم توی بازی از زمانی برای من کتابش خونده بودم، یه داکیومنتری داره اونو نگاه کرده بودم و کلا اصلا کانسپت خیلی جالبیه. یارو پدرش فوت کرده ولی از تمام فکر کنم زنده است. نه پدرش فوت کرده و ویکی‌پدیاش هنوز هست. شاید من راجع پدر دارم الان صحبت می‌کنم. خب این تو نه پدرش فوت کرده. پدرش فوت کرده و داره سعی می‌کنه دیجیتال فوتپرینت‌های پدرش دوباره سعی کنه. دارم میگم خود پدر رو دارم. راجع به ریو میگی؟ پدر ایثنو نه پدر ریو میگم. آره پدر ریو. آره من راجع به ریکرزول صحبت میکنم. و بعد
داره سعی میکنه دیجیتال فوتپرینت های پدرش دوباره پدرش رو ریکانستراکت بکنه، یعنی بر اساس تمام دیتایی که از این آدم، حالا تو زمانی که اون موقع احتمالاً هم انقدر دیجیتال فوتپرینت ما نداشتیم، تو فکر کن از تمام این چکینایی که داری، از تمام پستایی که خودت به جا گذاشتی، از آهنگی که ساختی، از سازی که زدی، من بعید نمیدونم الان از این پادکستی که من تو داریم صحبت میکنیم اگه بمیریم بعداً بتونن کاملاً خصوصیات اخلاقی، شخصیت، همین رو اکسترکت بکنن و یه ورژن اواتار، یه ورژن دیجیتالی ما رو دوباره بتونن ریکانستراکت بکنن، مثل بلک میرر دیگه، مثل بلک میرر. آره. و این و بعد من متوجه شدم پسرش الان کسی که داره با ما کار میکنه. آره اگه بخوای اونطوری بگیری الان پسر در واقع تیم دریپر هم یکی از انجل اینوستورهای ماست که میشه. تیم دریپر تقریبا کسیه که یا خودش یا پدرش اصلا بنیانگذار ویسیه، یعنی اولین ویسی های توی در واقع سیلیکون ولی رو این اومده اصلا فاوندش کرده که خیلی جالبه. حالا ما پسر در واقع تیم دریپر هم داریم به عنوان سرمایه گذار، به عنوان یه انجل اینوستر که همون سرمایه گذار فرشته میشه. آره ولی میگم یعنی ما یه پارتنر خیلی خوبی هم اومدیم پیدا کردیم، ولی میخواستم به اینجا برسم که کانادا هر چقدر الان خوب هستش برای اینکه یه استارتاپ رو توش شروع کنی، هنوز وقتی که مثلا میری با اینوستورهاش، با ویسیاش صحبت میکنی، هنوز به نظر من، همه اینه که میگم دیدگاه شخصی منه، هنوز براشون خیلی جا نیفتاده که سرمایه گذاری خیلی ریسک بزرگیه. یعنی تو باید اون ویژن و اون تیم رو ببینی و ریسک کنی روی پول گذاشتن. منتظر اینن توی کانادا که تو دیگه همه چی جور باشه، قشنگ مطمئن باشن. خب ریسک پذیری کانادا خیلی پایین‌تره و اینجوری هم میتونی ایران رو بفهمی. یعنی ببین منم شاید مثلا یه مقداری ریسپکت برای کسایی که تو ایران سرمایه گذاری کردن پیدا کردم و به خاطر این بود که بعضی کانادا رو دیدم این ریسپکت برام به وجود اومد. یعنی دیدم اینا هم اصلا قدرت اهل ریسک نیستن، یعنی تا چند نفر نیان و میدونی، یعنی اصلا و واسه همین میتونی بفهمی که چرا انقدر آمریکایی‌ها ریسک پذیرترن. و موقعی که من دیدم اینا هم انقدر قدرت ریسک ندارن، من تازه ریسپکتم برای کسایی که تو ایران کار سرمایه‌گذاری کردن خیلی رفت بالا. آره اینجا واقعا تو کانادا مثلا واقعا ریسک پذیریشون کمتره و این من فکر کنم این حالا یه لول دیگه است که حالا چند سال آینده احتمالاً اینجا هم باید بهتر بشه. یعنی اینا الان شروع شده، مثلا تورنتو شبیه سیلیکون ولی که مثلا من چه میدونم 20 سال پیش بودش. میدونین که اون آدما رو اجازه بدن که شروع کنن، تشویقشون کنن، هر چیزی نیاز داره. واقعا هر چی ما نیاز داشتیم اینجا بهمون دادن. ما می‌خواستیم تکسمون رو چیز کنیم، یه زنگ میزنیم همه کارش انجام میده. اصلا خیلی جالبه این چیزاش. ولی خب متاسفانه همچنان نمیذارن که بمونه در واقع این سرمایه توی کشور. میدونی که اون مثلا یه مشکلیه که من یه مقدار دیدم توی کانادا رو میگی. توی کانادا آره خب ولی ما نهایت سعیمون رو بازم کردیم، چون اصلا من الان چون هم تو آمریکا این کارو کردم هم تو کانادا، اصلا من یه دینی میبینم برای خودم به کانادا که مثلا آقا بعد اینا خیلی دمشون گرم. خب ببین مارکت کانادا خیلی کوچیک‌تر از مارکت آمریکا. آره 1/10 کلا جمعیت کل کانادا اندازه ایالت کالیفرنیا. و یه اتفاقی هم که ببین مثلا نمونه‌هاش هم داریم، مثلا شاپیفای. این شاپیفای یه کمپانی کاناداییه، یعنی از کانادا شروع کرد و با سی اوش هم یه مصاحبه خیلی جذاب و جالب بود من داشتم میخوندم مال همون اوایلش. اینطوری بود که ببین مارکت کانادا مارکت خیلی بزرگی نیست و اونا هم با اینکه خیلی کمپانی هستن که علاقه دارن مثلا به کانادایی بودنشون افتخار میکنن اینا، ولی اونا هم موو کردن رفتن امریکا. آره دقیقاً همینطوره. البته بهت بگم هنوزم که هنوزه استارتاپ ها، یعنی مثلا ما استارتاپ خودمون هم همینطور، ما نهایت سعیمون رو خواهیم کرد که اکثریتش رو همچنان تو کانادا نگه داریم و دلیلش دوباره همون امتیازایی که دولت بهت میده. یعنی تو اگه بتونی 60% حقوق برنامه‌نویساتو برگردونی، چون نکن مثلا برای شرکت ترایب 50% سرمایه‌ای که ما الان جذب کردیم توی مثلا 24 ماه آینده برای برنامه‌نویسامون خواهد رفت. خیلی گرونه اینجا کلا نیروی انسانی برای انجینیر یا مثلا برای پروداکت، اینا جزو گرونترینان و ما 50% هزینه‌مون برای اینا خرج میشه. برای همین این تیکه خیلی واقعا مهمه. حالا بخوام برگردم به این ماجرا، به اون یکی سوالت که چی شد اصلا، چجوری ما تونستیم توی حالا 2 هفته نه فکر کنم 3 هفته 2 هفته و نیم، توی 3 هفته در واقع ما تونستیم از
اولش که خواستیم بریم در واقع سرمایه جذب کنیم تا وقتی که اولین ترم شیتمون رو بتونیم بگیریم. چی شد که اصلا اینطوری شد؟ ببین خیلی چیزا من خودم یاد گرفتم و دوباره میگم همه اینایی که میگم دیدگاه شخصی منه، شاید برای کس دیگه کار نکنه، شاید اصلا اشتباه باشه، نمیدونم، ولی دیدگاه من اینه که اینا باعث موفقیت ما شدش. اول از همه که ما یه لیستی درست کرده بودیم از همه اینوستورایی که به قول معروف میگن اینباوند اینوستور، یعنی اینوستورایی که اونا اومده بودن توی مدت این یه سالی که مثلا ما توی بیزنس بودیم، اومدن به ما گفتن که ما برامون جالبه این کاری که دارید میکنید، برای ما یکم توضیح بدید که مثلا باید چی کار میکنید. ما از اینا اومدیم یه دونه لیست درست کردیم، خب که هولوش 50 تا ما در واقع اینوستور آلردی توی میلینگ لیستمون داشتیم، مثلا همون حالتی که برای کاستومرامون ما مثلا مشتریامون میلینگ لیست داریم برای اینوستورا هم داشتیم. بعد ما اومدیم کوارترلی آپدیتمون رو دادیم که یعنی هر 3 ماه یه بار ما میایم به همه اینوستورامون آپدیت میدادیم که مثلا این اتفاقای جدید افتاده توی شرکت. و خیلی جالب بود که هر دفعه که ما این آپدیت رو میدادیم اینا دوباره با ما میومدن میگفتن یه بار دیگه میشه مثلا با هم یه جلسه داشته باشیم. در حقیقت کاملا در جریان بودن که چه اتفاقی داره میفته توی شرکت و بهشون ما میگفتیم که در آینده میخوایم برسیم به این عددا و واقعا هر عددی که گفتیم، هر چیزی که پیش بینی کردیم توی مدت واقعا انجام شد، یعنی حالا با یه ذره پایینتر، بعضی وقت یه ذره بالاتر. پس یکی از کار، چون من این اتفاقو توی اکسلراتور DMZ هم دیدم وقتی اونجا بودم که مثلا حالا اینوستورا یا مثلا اکسلراتورها از یه مدت زمان قبل، مثلا 6 ماه قبل، هدف سرمایه‌گذاری هم ندارن، حتی اگرم یه دیل خوبی بگیرن باز سرمایه‌گذاری نمی‌کنن، ولی سعی می‌کنن رابطه‌شون از 6 ماه قبل تقریبا بسازن و یه آشنایی با کمپانی پیدا بکنن و بعد از 6 ماه دوباره نگاه بکنن ببینن که تو این 6 ماهی که از موقعی که اینا شناختن، حرفایی که زدن رو انجام دادن، قولایی که دادن رو انجام دادن، پروگرس پروداکتشون رو نگاه کردن. پس من فکر می‌کنم که یکی از جنبنده‌های حرف این قضیه اینه که لزوما 3 هفته طول نکشیده، این یه رابطه‌ای بوده که تقریبا از زمان خیلی قدیم‌تری شکل گرفته شده و خیلی هم ما راجع به این قضیه که اطلاعاتمون رو به کسی ندیم، کسی اطلاعات ما رو نبینه، اصلا شای نبودیم. یعنی ما فکر می‌کنم همه اینا رو شروع کردیم از همون اول توی لوپ نیوزلتر اینوستورای که نسبت به ما علاقه سرمایه‌گذاری دارن گذاشتیم. یعنی ما هر کوارتر ما داشتیم براشون آپدیت می‌فرستادیم، هنوزم داریم می‌فرستیم برای اونایی که اینوست هم نکردن. آره. و جالبه که این یه چیزیه که تو مثلا خیلی از شرکت‌ها اصلا میان میجنگن برای اینکه بهش میگن اینفورمیشن رایت، یعنی در واقع اون حق دسترسی به اطلاعات رو ندن به سرمایه‌گذارا. ولی ما اتفاقا همیشه، حالا توی مورد ما همیشه ما سعیمون بر این بوده که همیشه این اطلاعات رو بهشون بدیم، هر کوارتر یا هر فصل حالا اسمشو بذاری، و خود اون باعث شد که اینا بتونن از قبل ببینن. حالا مثلا دارم میگم من حتی بعد از اینکه ما ترم شیتمون رو ساین کردیم، بازم اینوستورهایی که ما میدیدیم که برای سیریز A میتونن به ما کمک کنن و ما همچنان حتی میتونستیم دیگه با اینا نمیریم، اما جلساتمون رو باهاشون گذاشتیم به خاطر اینکه یه نفر رو ازشون داشته باشیم که بتونیم این آپدیت‌ها رو بفرستیم براشون برای دوره بعدی. right؟ یکی از موارد فکر می‌کنم این بود. بعدش حالا ما اومدیم آخرین دقیقاً قبل از اینکه شروع کنیم فاندریز کردن رو، اومدیم یه ایمیل به همه اینا زدیم که این آپدیت کوارتر قبلیمونه و زیرش هم نوشته بودیم راستی ما داریم الان پولم ریز میکنیم، اگه خواستید بیا این دیتا روم ماست. خب حالا خود اینم یه مقدار توضیح میدی دیتا روم چیه؟ آره دیتا روم یا اتاق اطلاعات، در واقع یه معمولا آدما مثلا توی یه گوگل درایو میدن یا یه سرویس های دیگه هستش مثل داکسند که اینطوریه تو تمام اطلاعاتی که اینوستور نیاز داره در مورد شرکت تو بدونه که بخواد یه تصمیم گیری بکنه که آیا شما به نظر جالب میاد یا نه رو توی اونجا قرار میدی. بعد جالبیش اینه که یکی از مهمترین چیزایی که معمولا توی دیتا روم یا با دیتا روم میدن به اینوستورها یه پیچ دکه یا یه در واقع پاورپوینت معمولا مثلا 10 تا اسلاید یا 11 تا اسلاید از مشکل شروع میکنه، بعد راه حل ما چی هستش، بعد چطوری میخوایم بریم داخل بازار و همه اینا رو مثلا برات میگه. جالبی موضوع اینه که ما اصلا هنوزم نداریم پیچ دکو، یعنی ما برای این راوند اومدیم ریز کردیم، سیدمون رو اومدیم ریز کردیم، 7 تا ترم شیت گرفتیم. معمولا آدمو یه دونه ترم شیت میگن، ما 7 تا ترم شیت گرفتیم بدون اینکه حتی پیچ دک داشته باشیم که خیلی عجیبه برای خیلیا. و دلیلی هم که نزدیم این بود انقدر سریع پیشرفت دیگه اصلا نرسید به اونجا که ما بخوایم اینو درستش بکنیم. ولی من اون
دیتا رومی که دادم به اینوستورها که تو همون ایمیل اولم معمولا دادم، چون اینا رو آلردی باشون یه بار صحبت کرده بودیم. معمولا دیتا رومو تو به همینطوری نمیدی به یه نفر، با کسایی میدی که فقط یه بار لااقل باشون یه بار جلسه داشتیم. چه تیپ اطلاعاتی تو اون دیتا رومتون دارین؟ حالا من اینا رو میدونم. آره خوب میکنی که من خودم فقط بکنم توضیح بدم. مرسی که اینا رو یادآوری میکنی. ببین اطلاعات حالا هر کسی یه جوری میذاره، اما پیچ دک معمولا توش هستش. اینکه الان مثلا ماهیانه چقدر درآمد داری، سالیانه چقدر داری، رشدت چطوری بوده، نمودارت چیه، چند نفر آدم الان توی شرکتت هستن. معمولا یه آینده نگری یا پروجکشنی از اون در واقع آینده شرکت از نظر هزینه، اینکه چقدر توی بانک حساب داری، محصولت اگه در واقع اون متریک ها یا اون شماره ها عددهایی که داری درباره محصولت رو اونجا نشون میدی، در مورد اینکه چطوری کار بازاریابی رو انجام میدی، هزینه‌اش چقدره، همه این اطلاعات باید باشه. یعنی تو خودتو باید بذاری جای سرمایه گذار. اگه یه شرکتی رو دیدی اصلا هیچ ایده‌ای در موردش نداری، چیا نیاز داری که روی اون شرکت چیز کنی؟ من از 2 تا تیکر رو توی اون دیتا روم نذاشته بودم. یکی معرفی تیم، یکی اینکه خود محصول و هدف ما از محصول چیه. این دوتا رو ما نذاشتیم اونجا. دلیلی هم که نذاشتم این بود که میدونستم عددهایی که ما داریم انقدر خوب هست که به هر کی ما این عددا رو بدیم حاضره که بیاد بامون توی جلسه، خب یا اینکه ادامه بده، بگه که آقا بیا مثلا اینو شروع کنیم. و بهترین راه معرفی اینه که واقعا صورت به صورت بیای معرفی کنی و محصول یا اون ویژنی که مثلا شرکت داره رو صورت به صورت بیای براشون بگی. فکر کنم صورت به صورت کلمه اشتباهی، من اومدم هم فیس تو فیس رو ترجمه کردم، ولی اینو منظور این بود، من اینو نفهمیدم، من این برداشت نکردم. آره حضوری. و آره یه دلیل دیگه این دیتا روم ما خیلی خوب بود. یعنی ما اصلا یه بازخوردی که از همه گرفتیم این بود که شما این دیتا رومتون کی درست، خیلی خوب بود. یعنی مثلا توی و اتفاقا با نوشن فایل هم با نوشن درست کرده بودیم. اصلا یکی از دلایلی که خیلی هم حال کرده بودن این بحث نوشن بود. حالا یکی این که خیلی اکسسیبل بود، خیلی ساده بود و خب با یه تولی هم داری کار میکنی که نشون از نوع طرز فکرت میده که با چه تولایی، یعنی وقتی داری یه پروداکت میسازی و داری با اون تول داری استفاده رو میکنی، نشون میده که مثلا راجع به یه همچین کیفیتی هم داری صحبت میکنی، راجع به یه همچین اپروچی هم داری صحبت میکنی. حالا امیدوارم که دفعه دیگه که داریم اینا رو میفرستیم با خود ترایب این کارو بکنیم. خود ترایب هم قشنگ پتانسیل اینو داره که یعنی مثلا ما این کار کنیم. حالا مورد بعدی این که همه من جلسات رو اومدم توی 2 هفته گذاشتم. ببین نگاه کن، من از ساعت 8 صبح بیدار میشدم، یادت دیگه کلندر من دیده بودی، از ساعت 8 صبح تا ساعت 10 شب من جلسه داشتم پشت سر هم. و یه خوبی کووید همینه، اصلا این کرونا برای ما یه خوبی اینم داشتش، به خاطر اینکه وقتی معمولا میری پول میخوای ریز کنی باید هی بری از این در واقع شرکت به اون شرکت سرمایه گذاری و اینا، خود اون وسطش این راه هستش، بعد بری اونجا رو نشون بدی، بعد بشینی منتظرشون باشی آماده بشن، همه این چیزا هستش. اما ما همه این کارا من پشت سر هم انگار که مثلا در واقع جلسات فروشه پشت سر هم نیم ساعت پشت سر هم از ساعت 8 صبح تا 11 میشه در واقع وقت، چون ما خودمون توی شرق آمریکای شمالی هستیم دیگه، توی تایم زون مثلا غرب باز بعد جلسه می داشتیم و همه رو پشت سر هم گذاشته بودم و خود این باعث میشه که یه ترسی ایجاد کنه توی سرمایه گذارا. حالا بهش میگن مثلا فومو یا مثلا fear of missing out برای چیزش، و خود اون فکر میکنم یه مقدار خیلی مهم بود برای اینکه ما بتونیم پیشرفت کنیم. و اونجا بود که من تازه یه چیز دیگر هم متوجه شدم که اینوستورهای سرمایه‌گذار چقدر میتونن سریع تکون بخورن. یعنی من به هر کی میگم اینو اصلا باورش نمیشه، ولی ما یکی از ترم شیت ها رو صبح ساعت 8 من یه جلسه داشتم با یکی از آدماش، تازه اولش آنالیست بود، چون این لول ها من بگم توی سرمایه گذاری اول معمولا با یه آنالیست صحبت میکنی که تصمیم گیری نمیکنه، کارشون فقط این نوت بردارن، پیدا کردن، اکسپلور کردن، فقط برای پیدا کردن. مثل این آدمیان که میفرستن برای اینکه مثلا پیدا کنه. مثلا توی دمو دیا که میبینی همه آنالیستن اونجا، خب یعنی کسی که پارتنر میتونه چک بنویسه معمولا اونجا نیستش. بعدش پرینسیپل داریم، حالا لولای بینش هم هستش، اما پرینسیپل کسایی که خودشون چک نمی نویسن ولی میتونه خیلی تاثیرگذارن توی تصمیم گیری.
بعدش میرسی به حالا پارتنر بهش میگن. پارتنر یا حالا یه سری جا هر کدوم از این اسمای مختلف هم داره توی شرکت‌های مختلف، ولی پارتنر کسیه که خودش میتونه تصمیم بگیره معمولاً و خودش هم میتونه چک بنویسه. ولی پارتنرها که در موردش صحبت کردیم که تو هم یکیشون خیلی در واقع پارتنر لید ما رو خیلی هیجان زده هستی در موردش، اینا میرن به بقیه پارتنرها توی شرکت سرمایه گذاری میگن که این خیلی خوبه، بیاین روی این پول بزنین. حالا باز دوباره استراکچرهای مختلف داره، یه سری‌ها مثلا همه باید رأی بدن، یه سری یکی رأی بده کافیه، یه سری‌ها مثلا وتو میتونن بکنن، یه سری‌ها مثلا باید اکثریت رأی بده. مدل‌های مختلف داریم اینو. ولی ما یکی از ترم شیت ها رو از اولین جلسه‌مون، البته آپدیت رو براشون میفرستادیم، اما اولین جلسه‌مون تا وقتی که به ما ترم شیت رو بدن 18 ساعت طول کشید. یعنی تو 18 ساعت، یعنی به هر کی من میگم باورش نمیشه که ممکنه یه ونچر کپیتال فرم یا یه شرکت سرمایه گذاری انقدر سریع تکون بخوره. و اینطوریه، یعنی اگه که تو عددا رو داشته باشه، اگه بترسن که یکی دیگه الان چیز میشه، این کارو میکنن. و ترم شیت هم اینطوریه، معمولا به شما یه ترم شیت میدن، میگن تو 3 روز وقت داری یا 2 روز وقت داری که جواب بدی. برای همین تو وقتی اولین ترم شیت رو میگیری، بعدش دیگه خیلی همه چیز سریع پیش میاد، به خاطر اینکه همه رو دیگه زیر فشار میذاری. من آلردی اینو دارم، با این ارزش بوده. یه اتفاق دیگه هم که ما یاد گرفتیم این بود که اینوسترها با هم حرف میزنن. آره قشنگ اصلا غیبتیه اون پشت. آره سبزی واکن اصلا یعنی انگار مثلا سبزی رو گذاشتم مثلا تو اتفاق میفته. یه چیز خیلی مهمی که من یاد گرفتم و من فقط یه بار این اشتباه کردم که حالا برای ما شاید خوبتر شد نمیدونم، اما هیچ وقت نباید اسم ببری. حالا تو ایران فرق داره، توی ایران کلا ما مثلا چند تا اینوستور داریم، تعداد اینوستورها کمتره، اما توی کانادا و آمریکا خب خیلی تعدادشون زیاده و به محض اینکه تو اسم یکی دیگر رو ببری، اینا میرن پشت سر تو با هم دیگه صحبت میکنن و وقتی که صحبت کردن میتونن یه در واقع ترم بدتری رو به تو بدن، چون اونا با هم هماهنگ میشن. درسته؟ برای همین هیچ وقت نمیخوای اسم ببری. من تنها فکر کنم اسم یه نفر رو که یه فرم کانادایی بود و که بهشون دادن، که این فرم کانادایی به من میگفت سیاوش تو داری چیکار میکنی؟ میگم چطور؟ میگه از صبح به من 12 نفر زنگ زدن که اینا چیه قضیه‌شو، اینا حالا ترم شیت دارن، این آمار ما رو داشتن میگرفتن. در نتیجه باید به نظر من به عنوان یه مدیر عامل، اگه دارید مثلا میرید فاند ریز میکنید، مخصوصا اگه خارج از ایران هستش یا تو آمریکا و کانادا، اصلا هیچ وقت نباید اسم فرم دیگر رو بگی، چون اینا همه با هم صحبت میکنن. اما بعضی اوقات میشه از همین سوء استفاده، حالا اسمشو بذارید، میتونید پاتک بزنی. یه کاری که ما کردیم این بود که من رفتم با 2 نفر 2 تا از اینوستورها صحبت کردم. حالا معمولا اینوستورها رو تو مستقیم نمیتونی بهشون برسی، معمولا یه نفر رو میگیری که معرفیت کنه، چون اگه مستقیم بهشون ایمیل بزنی معمولا جواب نمیدن، باید یه نفر دیگه معرفیت کنه. من از یکی خواستم، از یکی از دوستا که بیاد 2 نفر از اینوستورها رو به من معرفی کنه و اینوستورایی بودن اینا که سکویا یکی از پارتنرها رو میشناختش، این اینوستور در واقع این 2 تا اینوستور دیگر رو، ولی میدونستم این 2 تا به ما نمیخورن از نظر سایز چکی که مینویسن برای بعدن. اینم بهش اشاره بکن که اینوستورها سایز دارن. آره ببین اینوستورها انواع مختلف دارن. حالا منظور از سایز اینه که چه موقعی روی شرکت سرمایه گذاری میکنن. حالا اینوستورایی داریم که میگن early stage، یعنی مرحله اولیه، که اینا معمولا تا تو کانادا و آمریکا تازه این چک سایز هم فرق داره، این سایز اون چکی که می‌نویسن هم متفاوت هستش. ولی مثلا دارم میگم از $150,000 شاید تا 2 میلیون یا 1 میلیون دلار مثلا پول می‌نویسن. به اینا میگم مثلا early stage یا seed round. بعدش دیگه حالا مثلا یه سری دیگه داریم که series A ان، مثلا اینا میان مثلا 10 میلیون چک می‌نویسن، بعضی اصلا series B ان. و این سری هم بخوام راوند هم بخوام توضیح بدم، سری سید معمولا ترتیبش اینطوری: اول از دوستان و آشنایان یا friends and family تو پول میگیری، بعد یه پری سید داری، الان جدیدن بهش میگن که یه پول کمتریه، بعدش یه سید راوند داری، بعدش سیریز A و میره بالاتر. پری سید همون یه هول به دستیه. پری سید که این پری سید بعضیا اصلا همون، یعنی مثلا ما اصلا نگرفتیم دیگه، ما همون friends and family رو گرفتیم $150,000 که تازه ما پول اصلا نیاز نداشتیم، ما فقط می‌خواستیم یه سری آدم رو که
دوستشون داریم میخوایم درگیر باشن رو بکشیم داخل. اونا در حقیقت اونا بلیت خریدن که با ما تو این بازی باشن. آره و به ما کمک کردن، خیلی به ما کمک کردن. ما خیلی از در واقع اون معرفی ها رو از همینا گرفتیم که آوردیمشون داخل. ولی خیلی خوب انتخابشون کردیم که کیا باشن. مثلا یکیشون وی پی شاپیفای دیگه که دوست تو هم بودش، اصلا معرفی کردیم و پول گذاشت. بعد سید راوند یعنی که تو میخوای بفهمی تو هنوز مثلا اگه بگیری داری میدویی توی پیست 2 مثلا میخوای شرکت کنی المپیک، سید راوند میشه این تو هنوز داری مثلا تو مهد کودک داری میدویی، یعنی داری تمرین میکنی. خب میخوای فعلا اون آمادگی تو برسونی به جایی که بتونی حالا بدویی، بری توی پیست بدویی. به اون مرحله میگن، یعنی به قول معروف میگن پروداکت مارکت فیت رو داری پیدا میکنی. هدف اینوستورها وقتی توی سید راوند بهت پول میدن این نیستش که دیگه پول رو بگیری و دیگه همشو خرج کنی و برسی نمیدونم عدداتو 10 برابر کنی. اون نیستش. هدف اینه که فعلا تو در بیار که این چیزی که دارید کار میکنه یا نه. بعد سیریز A اما موقعی که تو دیگه رفتی تو پیست، یعنی تو وقتی میری سیریز A به تو مثلا 10 میلیون دلار میدن، طرف انتظار داره ماهی 1 میلیون دلار خرج کنی و هر نیست تازه فیگر اوت بکنی. آره دیگه. و یکی از حرفایی که منم همیشه میزنم اینه که ریز نکنین که پروداکت بسازین، میدونین ریز بکنین که اسکیل بکنین. چون مثلا من میبینم که خیلی ها مثلا قور میزنن به ایران که چون مثلا ناامید شدن برن سراغ اینوستور، چون دیگه مثلا اینوستوری نیست. اصلا به خودشون نگاه نمیکنن که مگه پروداکت ساختی یا مگه اصلا پروداکت کار میکنه یا پروداکت مگه پول داره در میاره. از همون اول اینوستوره رو بهونه کرده. یعنی از همون اول میگه چون تو ایران اینوستور خوب نیست. آخه ما هم قور کم نزدیم دیگه راجع به این موضوع، میدونی از همون اول شروع میکنه این جهش، این که چون اینوستور نیست من اصلا این کارو نمیکنم. آره ولی کلا ببین باید هم بنیانگذارا با هم دیگه بتونن همه جا رو پوشش بدن. من یه چیزی که دوست دارم توی تیم خودمون اینه که مثلا من بخش مهندسی رو دارم میرم، تو بخش مثلا هم مارکتینگ هم محصول رو داری پشتیبانی میکنی، بعد محسن بخش فروش و آپریشن. اینا کار سختیه هر کدومشون، ولی ما همه جای یعنی کل اون سیکل ساختن یه محصول خوب رو واقعا پوشش میدیم و این خیلی کم پیش میاد. و این دقیقاً تجربه خیلی خیلی جذابی هم برای من بود که شاید مثلا بگم برای اولین بار احساس تنهایی نکردم. یعنی مثلا قبلا شاید مثلا اگه توی شرکتی حالا یه استارتاپی خود زده بودی یا مثلا مدیر عامل جایی بودی و اینا، همیشه همه فکر می‌کردن که همه تصمیم رو تو باید بگیری. اینا هم فکر می‌کردن که چون تو مدیر عاملی باید تو راجع به پروداکت تصمیم بگیری، هایرینگا رو تو باید بکنی، فاینانشیالا رو تو باید انجام بدی، اینوستورا رو تو باید پیدا بکنی. در صورتی که اتفاقی که توی این ترای برای ما افتاد کاملا اون دلیگیشن رو آدم احساس کرد. یعنی کاملا خیالت راحت بود که سیاوش الان داره فاندریزینگ میکنه، تو نمیخواد نگران فاندریزینگ باشی، ولی سیاوش داره فاندریز میکنه به خاطر اینکه به تو اعتماد کرده که تو داری پروداکت رو میسازی و تو هم داری پروداکت رو میسازی چون خیالت راحته که محسن داره میفروشه. دقیقاً. و اصلا یه چیز جالب دیگه اینه که ما اصلا پول رو ریز کردیم، اصلا فکر کنم اینوستر هیچ کدوم اصلا کوفاندرای منو ندیدن. یعنی میدونی، یعنی من اصلا من نهایت سعیم این بود که شماها دارید کارهای اصلی رو انجام میدید که شرکت نخوابه، پس من باید شما رو دفاع کنم که این اینوستر نخوام با شما حرف بزنن. آره دیگه، مثلا الان به جای 3 نفر حالا 2 نفره اونجا داره اجرا میکنه. برای همین من دیگه چیزم این بود که هر کسی میومد میگفت که مثلا میتونم حالا مثلا کوفاندراتو ببینم، من میگفتم آقا دارن کار میکنن، چی رو میخوای مثلا ببینی و اینا. ولی معرفی که میکردم یه معرفی بود که اصلا میگم همه آخرش میگفتم واو، مثلا میرسیدم به جایی که اصلا خیلی براشون جالب بود. داستانمون داستان جالبیه. بخش دیگه هم که گفتی در مورد فرهنگ و کالچر بود که اصلا اون فکر کنم مثلا یه موضوع کاملا متفاوتی که میشه روش صحبت کرد توی همین این کاری که داریم توی ترایب در واقع انجام میدیم در مورد هایرینگ و در مورد همه چیزای دیگه. ولی بخوام دوستم راجب سیندیکیت هم صحبت کنی. اصلا این کانسپت این که توی وقتی میخوای فاندریز بکنی با اینوستور داری صحبت میکنی، تو لزوما با یه نفر یا با یه تیم یا با یه شرکت صحبت نمیکنی. ببین بذار پس اول بگم که ساختاری که ما ریز کردیم چی بود. ببین ما یه نفر رو انتخاب کردیم به نام لید که اومد. مثلا ما الان مثلا که نه، ما روی ارزش گذاری 19 میلیون دلار مثلا اومدیم 3 میلیون دلار پول گرفتیم. خب لید اینوستور ما که بسمر هستش اومد به ما گفتش من باید مینیمم مثلا 1.7 میلیون پول بذارم و اگر که پایین تر از این نمیتونم بیام. خب یه چیز جالب دیگه هم که هستش اینه که بسمر اصلا اینوستور سری سید نیستش.
اینوستور سیریز A هستش که انقدر هیجان زده شدهش که اومده توی سیریز سید استثناء قائل شده و پول گذاشته رو ما. برای همین مثلا ما اول کاری اصلا می‌خواستیم $1 میلیون پول بگیریم، اما این اومد ما رو فشار داد که آقا بیا 3 میلیون پول بذار، ولی ما بهت ارزش گذاری بالاتر میدیم. چون ما اول کاری می‌خواستیم بریم ارزش گذاری که می‌خواستیم بزنیم مثلا بین 12 میلیون تا 13 میلیون بودش، ولی آخر کاری مثلا ارزش گذاری ما 19 میلیون شد. چجوری به اون عدد 12 رسیدی همون اول کار؟ ببین اول کار خب ما گفتیم الان کووید هم هستش، الان اوضاع خیلی اوضاع خوبی نیست برای پول ریز کردن، اما به این نتیجه هم رسیده بودیم که الان موقعیه که ما باید این پول رو بگیریم برای اینکه بخوایم رشد سریع بیان، چون رقیبا هم دارن میان و اینا. میدونستیم الان موقع خوبیه، ولی اگر مثلا نمیرسیدیم به یه دیل خوبی شرکت این بود که سودآور بود. یعنی ما نهایتا این بود که آقا دیل خوب پیدا نمی‌کنیم، مثلا این عددی که دوست داریم که 12 هست و بهش نمیرسیم، خب پس پول ریز نمی‌کنیم، ادامه میدیم با همین سرعتمون. و این خیلی پوزیشن خوبیه که توش باشی، نباید موقعی بری که مثلا ریسک باشه اون. اینم من دوست داشتم، چون مثلا یه دلیلی که میبینم معمولا مثلا خیلی‌ها میرن دنبال فاند ریز کردن از سر دسپریشنه، یعنی پولشون تموم شده دارن ریز میکنن، در صورتی که اصلا هدف ریز کردن این نیست اصلا. نه، اون بدترین شرایطیه که میتونی توش باشی و خیلی هم خوب میفهمن اینوستورها، قشنگ میبیننت میفهمن که آقا اینو ما میتونیم بزنیم تو سرش، یعنی یه همچین حالتی هست. نه ما قشنگ خیلی با قدرت رفتیم توی اینکه چیز هستش، ما چی میخوایم، برای چی اصلا این پولو میخوایم بگیریم و الان چی داریم، مثلا اونا رو خیلی خوب در واقع بردیمشون جلو. و خب پس شد یه دونه لید اینوستور داری که یه مینیمومی ست میکنه، بعدش بقیه پولو تو میتونی تقسیم کنی برای شرکت های دیگه یا انجل اینوستور یا سیندیکت ها، خب که اینا در واقع میان دنبال میکنن یا فالو میکنن در واقع این راوند رو. معمولاً ترمای اصلی، شرایط اصلی سرمایه گذاری رو لید تعیین میکنه. خب بعدش حالا یه سری کانسپت های دیگه داریم که میگن مثلا majority shareholder که میشه در واقع سرمایه گذاری که اکثریت رو دارن، بعد ماینوریتی که میشه اقلیت رو دارن و اینجور چیزا، که اینا هر کدوم ممکنه شرایط مختلفی براشون ست بشه. یعنی مثلا میتونه بسته به اینکه کدوم یکی هستن میتونن یه سری امتیازهای خاصی رو داشته باشن. خب حالا ما اومدیم بقیه‌شو دادیم به یه شرکت کانادایی خیلی خوب که این شرکت فکر کنم بهترین کلا ویسی توی کاناداست و دلیلش اینه که این اصلا ویسی ها چه کمکایی به تو میکنن، میتونن بهت پول میدن، خب این یه کمکه، ولی کمکت میکنن برای استخدام، کمکت میکنن برای در واقع استراتژیکلی، حالا مثلا بخوای چیز کنی، بازار رو بخوای بررسی کنی توی اینجور چیزا. بعضیاشون حتی مثلا بسمر اصلا یه تیم حقوقی داره که میاد کمکت میکنه، همه این کارا رو میکنن. و نتورکی که فاوندراشون دارن و نتورکی تو الان با خیلی تو الان با فاوندر کمپانی بزرگ خیلی صحبت کردیم. آره ما الان با کلی از شرکت‌های بزرگ جالبش اینه که ما اول کاری ما بعد خودمون رو پرزنت میکردیم که آقا بیاین به ما پول بدین، آخرش ویسی ها شرکت ها برای ما پاورپوینت میفرستادن که چرا باید با ما کار کنی. خب مثلا خیلی جالب بود که ما اینا رو بهت میدیم، ما این ایونت ها رو برگزار میکنیم، این شرکت ها رو ببین همه رو مشتریت میکنیم و اینا معمولا این حرفا رو میزنن. حالا بعضی اوقات بعضیشون عمل میکنن بعضیشون نمیکنن، این هستش. ولی جالبی موضوع این بود که ما کلا بقیه راوندمون رو همه رو اومدیم در واقع بهینه‌سازی کردیم برای اینکه بتونیم نیروی خوب تو کانادا بگیریم. برای اینکه این کارو کنیم یکی از کسایی که می‌خواستیم بیاریم یه سیندیکت بود. سیندیکت یعنی که تو یه مینیمم چکی میذاری. مثلا ما راوند قبلیمون مینیمم چکی که آدما میتونستن بدن $25,000 بود آمریکا. این راوند مثلا ما بودش $50,000، ولی یه سری آدما هستن که آدما خیلی خوبی ان، تو میخوای داشته باشیشون ولی پولشون نمیخوان $50,000 بدن، میخوان $10,000 بدن. تو میای اینا رو وارد یه سیندیکت میکنی، یه نفر میاد یه در واقع یه انتیتی حقوقی میگن، یه در واقع یه چیزی رو درست میکنه، همه میان پول میزنن روی اون، تو دیگه سر کارت با اون در واقع انتیتی حقوقی هست. 20 نفر نمیری سر کله بزنی. تو توی اسمی که میاد توی کپ تیبل میشه در واقع اون لیستی که نشون میده کیا دارن سرمایه گذاری میکنن، چقدر سهم دارن و اینجور چیزا، اون کارو میای انجام میدی. و این خب خیلی چیز جالبی بودش، بخاطر اینکه ما اومدیم همه این کلی آدم خوب رو داری میاری ولی یه دونه پول میذاری. و جالبی قضیه هم اینه که ما نهایت سعیمون بود که آدما کمتر پول بگیرن، اونایی که دارن دنبال میکنن زیاد پول نذارن، بخاطر اینکه ما
27 تا شرکت داشتیم، 27 نفر که می‌خواستن سرمایه بزنن که اون بقیه رو پر کنیم. یعنی اون 1 میلیون خورده ای دلار رو 27 نفر داشتیم که پر کنن و خب نمی‌خواید نه مهمونی به نظر بیاد. آره و آخرش ما اینطوری بودیم که داشتیم تصمیم گرفتیم آقا مثلا این بیاد. آره. بعد مثلا ما اینجوری بودیم که آقا بذار بیاد ولی جا نداشتیم مثلا. آره تصمیم آخری که با هم دیگه آخر کاری یادمه دیگه کی بودش، هم 2 هفته پیش بود، 3 هفته پیش بود که همه اومدیم گفتیم آقا اینا ترم شیتایی که ما داریم، اینا هم اینوستورایی که میخوان پول بزنن، اینا مینیممیه که میذارن، یعنی کمتر از این دیگه نمیتونیم بهشون بدیم. چیز اونم با بعضیام اینطوری که آقا میتونی کمتر بذاری لطفاً بیشتر نذار. دقیقاً همینطوری بودش. و خب اینا خیلی جالبه، کلا این مدل معمولا اینطوری پیش نمیاد ولی خب مفید بود و تونستیم بریم به اون میگن سندیکت. یه چیز دیگه هم که شاید خیلی ها شنیده باشن، گفتم داریم دیگه الان مفاهیمو میگیم اونم بگیم. خیلی وقتا احتمالاً شما میشنوید مثلا کانورتیبل نوت. مثلا کانورتیبل نوت چیه دیگه؟ مثلا که میشه برگه های قابل تبدیل فکر کنم، یعنی همچین حالتی. و اون مثلا ما راوند سیدمون، راوند فرندز اند فامیلیمون رو در واقع معمولا میگن FFF Friends Families and Fools. یعنی فقط دوستا و آشناها و دیوونه‌ها میتونن پول بذارن روی اون راوند، چون خیلی ریسکیه. و جالبش اینه تو اصلا برگه‌ای که بهشون میدی امضا کنن یه برگه گنده از بالاش نوشته تو پولتو از دست خواهی داد. آره برگه رو باید امضا کنن. خب توی اگه به عنوان دوستا بیاری. کانورتیبل نوت معنیش اینه که اون لحظه تو شرکتت هنوز ارزش گذاری نداره، هنوز کسی نیومده بگه که آقا مثلا تو شرکتت مثلا 19 میلیون میارزه. خب تو به جای اینکه این کارو کنی میای بهش میگی که آقا من میام، ما که نمیدونم ارزش چقدره، تو بیا یه پولیو بذار، ما جاش 20% به تو ارزونتر میدیم. خب به این میگن دیسکاونت ریت، خب یا نرخ تخفیف. تا سقف مثلا تو کیس ما بودش 4 میلیون دلار. یعنی اگر که ما راوند بعدیمون بیشتر از 4 میلیون دلار بشه، تو باز با همون 4 میلیون دلار با تو حساب میکنی، یعنی به نفع توه. به خاطر اینکه مثلا طرف مثلا اگه 50,000 دلار گذاشتی و ما ارزش گذاری شرکتمون بشه مثلا 200 میلیون دلار راوند بعدی که امضا میکنیم، این خیلی ریسک کرده، پس باید بهش یه امتیازی بدیم دیگه. پس میگه اگه زیر 4 میلیون دلار ما در واقع ریز کردیم تو 20% تخفیف میگیری، اگه بالاش ریز کردیم تو رو 4 میلیون دلار باید حساب میکنیم. بحث والویشن هم از بین میبره که حالا بیان بگیم آقا من فکر کنم اینقدر والوی تو اینقدر والوی ما هم تو اون کانورتیبل نوت داشتیم ولی اسمش فکر کنم فقط کانورتیبل نوت بود و در حقیقت باز همون داستانای اعصاب خوردی ترم شیت رو داشت، ولی کل نکته کانورتیبل نوت نه که آقا بذار توی سرمایه‌گذاری بعدی که بقیه میان ولیو میکنن اونجا عددت معلوم میشه، 20% هم تخفیف میگیری. و خب ما این کارو با سقف 4 میلیون کردیم براشون دیگه و بعد روی 19 میلیون بستیم، یعنی عملاً 5 برابر شد توی این یه سالی که ما 4.7 برابر شد. یعنی توی این یه سال پول اون کسایی که راوند اول گذاشته بودن 4.7 برابر شد که واقعا دمشون گرم. یعنی موقعی پول گذاشتن رو ما که ما چی بودیم، ما خیلی کوچیک بودیم. خب تقریبا هم کسی بودن که میشناختنمون دیگه. آره یعنی رو ما پول گذاشتن، روی چیز نبود. آره ولی اون خیلی خیلی جالبه کلا این کانسپت ها. و وقتی که میان داخل، یعنی ما وقتی یه نکته دیگه که هستش این کانورتیبل نوت تو درجا پولو میگیری، یعنی دیگه پیپر ورک و ایناش خیلی کمه، تو میدی به وکیلت. یعنی مثلا ما کانورتیبل نوتمون رو مثلا هم فرندز اند فامیلیمون رو فکر کنم 2-3 روزه بستیم. آره یه کاغذ 2 صفحه‌ای هم بود که استاندارد هم بود. یعنی من حتی وقتی ما ایمیل رو میفرستادیم توی امضا کردن ایمیل انقدر مثلا 2 دقیقه‌ای بود که اصلا معلوم بود که اینو نخوندن. یعنی یه کاملا یه بحث استانداردیه که الان یه سری ترم شیت‌های کانورتیبل نوت هم استانداردن دیگه که بهش سیف میگن. سیف مثلا وای کامبینیتور معرفی کرده، دو تا هم بیشتر که من فکر کنم سیف الان به درد ایران خیلی میخوره اگه باشه. آره در واقع این یه تمپلیت دیگه، یه چیزی که یه سری در واقع نوشته است که خب چرا دوباره باید از اول بنویسی. برای همین هزینه حقوقیش هم کمه، یعنی تو هیچ کاری. اما مثلا ما این راوندمون که بهش میگن راوند قیمت گذاری شده یا پرایس راوند، خب این راوند ما مثلا ما الان 3 هفته پیش ترم شیت رو امضا کردیم، الان تازه فردا بسته میشه در واقع که یعنی پول اینا رو میدن. این خیلی خیلی رفت آمد داره، یعنی مثلا باید شروع کنی و بعد اینو امضا کنی، بعد وکیل تو بیاد، بعد وکیل اون بره صحبت کنه، بعد که خیلی کار زمانبری هستش. و برای همینه که سیف و کانورتیبل نوت خیلی میتونه سریع پیش ببره کارو. چه کارهایی رو فکر میکنیم بهتر میتونستیم بکنیم مثلا؟ یعنی چیزی بود که توش یاد گرفته باشیم که تو سری بعدی این نکته هم به نظرم خیلی مهمه که تو جواب همین سواله اینه که ما
الان همین الان رابطمون رو برای سری A هم ساختیم با خیلی‌ها. آره. یعنی طبق همون کاری که برای همین پری سیدمون کردیم، برای خود سید کردیم، الان برای سری A هم آماده ایم. ببین اولا که ما دو تا از اینوستورایی که به ما ترم شیت دادن، سه تا از اینوستورایی که به ما ترم شیت دادن اصلا سریز A اینوستورن. خب یعنی برای یکیش که همین لید ما هستش، 2 نفر که قبول نکردیم. و دلیلی که قبولم نکردیم اینه که معمولاً کسی که لید میکنه یا کسی که زیاد پول میذاره تو راوند اول، تو یه راوند بعدی نمیاد لید کنه، به خاطر اینکه میخواد یه شرکت دیگه بیاد تایید کنه که این ارزش گذاریش چیه. اینطوری انگار داره با خودش دعوا میکنه، این درست نمیشه. برای همین مثلا ما 2 نفر سریز A رو اومدیم گفتیم که نیاین شما. حالا اینکه سریز A اومده روی سیستم، روی راوند سید ما پول گذاشته، یه سری نکات منفی هم داره. چیه؟ بهش میگن سیگنالینگ. یعنی مثلا اگر راوند بعدی این اصلا کلا نیاد پول بذاره، این یه سیگنال خیلی منفیه، چون این اینوستوری که راوند سریز A پول میذاره الان سریز A این سید گذاشته اما سریز A نمیذاره، خب این خیلی بده. یعنی حالا باید همه رو بگی بهشون که چی شد مثلا ماجرا که این داره نمیذاره. در نتیجه این مشکل هم داره، یه ریسک اینطوریه، ولی خب جاش والویشن بالاتری میگیری از یه فاند سریز A در واقع بخواد بذاره. ولی ما کاملا ارتباطمون رو ساختیم. الان مثلا ما الان اندرو هوریتویت داره مثلا میاد بامون A16Z آره میاد هوروویتس فکر کنم، من خیلی هیچ وقت اسمشون هم درست یاد نگرفتم، ولی اونا هستن. ولی داشتم یه تریک هم میگفتم که جالب بودش که سکویا رو اصلا ما اونطوری گرفتیم که اومد اینترستد شد و اومد بهمون تماس گرفت. این بود که ما اومدیم با 2 نفر که میدونستیم چک سایز اینا بزرگتر از ما و امکان نداره رو ما کار کنه، که میشناختن یه نفر، یه پارتنر رو توی سکویا که ما میخواستیم، به اونا رفتیم پرزنت کردیم. اونا گفتن ما نمیتونیم، اما فرداش سکویا اومد با ما تماس گرفت. که یعنی ما اومدیم در واقع 2 نفر رو خیلی حالا نمیدونم کار سوء استفاده هست یا چیز بودش، ولی جواب داد. یعنی ما اومدیم اونا رو باشون صحبت کردیم، اونا گفتن ببین این که به ما که نمیخوره، سکویا تو که همه این راوندا رو پول میذاری تو بیا ببینشون. و فرداش با اون مثلا جلسه داشتیم که اون خیلی جالب بود که بعدش یهو وقتی سکویا میاد اینترستد میشه روی چیزی، معمولا اون پشتم همه دارن صحبت میکنن، یهو کلی آدم دیگه که اصلا ما نمیشناختیم اومدن مثلا گفتن ما میخوایم پول بذاریم. یه اتفاق دیگه هم که من فکر میکنم خیلی برای من خیلی جالب بود، ادبیات صحبت کردن ماها و اینوستورا و مخصوصا از طرف اونا. اصلا حتی دیلم اگه انجام نشه و حتی اگرم به ایده های همدیگه باور نداشته باشیم، ولی به صورت خیلی پروفشنال و خیلی مؤدبانه رابطه ها رو حفظ میکنن، که چون به خاطر اینکه بهشون خلافشون خیلی ثابت شده همیشه. آره ببین نگاه کن کاری که اینا میکنن خیلی جالبه. هر وقت که با اینوستور صحبت کردی، بعدش اومد بهت یه دونه مسیج داد که ما خیلی دوست داریم این کاری که داری میکنی ولی یکم زودی برای ما. یعنی نه، هیچ اینوستوری نمیاد بهت بگه نه، همیشه میان بهت میگن. اینوستورها هم قشنگ پوکر فیسن، هیچ وقت نمیفهمین بعد از جلسه تو نمیفهمین خوشش اومد یا بعدش اومد، همه خیلی لبخند میزنن و نگات میکنن. اینا به خاطر اینکه میخوان بگن مثلا حالا این الان سریز سیدش مثلا ما مثلا پول نذاشتیم، خب میخوان اینطوری نباشه که ما سریز A رو که داریم ریز میکنیم خاطره بد داشته باشیم از این، بگن که مثلا این فاوندرهای این شرکت میگن ما دیگه با این نمیریم، همیشه میخوان باز نگه دارن. بعد یه مهمترین کاری که ما کردیم به نظرم توی این راوند، 2 تا مهمترین هستش. مهمترین اول اینه که ما یه ددلاین گذاشتیم. ببین همه فکر میکنن که راوند ریز کردن 3 ماه طول میکشه، 4 ماه طول میکشه، کسایی که تازه اولین دفعه شونه. منم اولین دفعه ریز میکنم فکر میکنم 3-4 ماهه. خب اما کاری که اومدیم انجام دادیم اینه که از اول اومدیم گفتیم آقا 2 هفته دیگه 3 هفته دیگه ما داریم میبندیم، حالا چه بشه چه نشه. و میتونستیم کارو کنیم چون شرکتمون سودآور بود، یعنی اگه سودآور بود نبود نمیتونستیم این کارو کنیم. ولی اومدیم گفتیم ما 3 هفته دیگه تو شما چه بیاین چه نیاین هر چی بگین ما 3 هفته دیگه تصمیم میگیریم. و خود اون باعث شد که اصلا جلسات یا پشت سر هم، یعنی مثلا من امروز با این فاندش جلسه داشتم، فرداش دوباره با یکی دیگه، پس فرداش، و حتی بعضی رو اصلا میگفتیم مثلا طرف میگفت انالیست میومد میگفت من فردا مثلا تو رو وصل می‌کنم به پرینسیپل، من اصلا بهش میگفتم آقا پرینسیپل خیلیه، شما میخواید سید راوند پول بذاری اینا، یهو تو باید بدی به پارتنر، اگه نمیتونن پارتنر رو بیان و اینا ولش کنیم. مثلا وقتی تو اینطوری صحبت می‌کنی با وی سی خیلی بلاف هم ولی نمیزنی، واقعا هدفت هم همین بوده، واقعا همین بود، یعنی بلاف نمیزدم، یعنی واقعا این بوده. و مهمترین چیزی که بود ببین عددمون خوب بود، یعنی ما رشدمون فوق العاده بود، رشدمون ما 90% توی یک کوارتر سود چیز داشتیم، پیشرفت داشتیم توی MRR میشه در واقع درآمد
قابل تکرار ماهیانه. اینم البته بگم که یه چیزی هم که یاد گرفتیم و یه جمله معروفی هم هست، میگن معمولا فاوندرایی که دفعه اولشونه they are obsessed with product، فاوندرایی که دفعه دوم یا سومشونه they are obsessed with distribution. و من فکر کنم ما یه کاری هم که کردیم بود که پروداکت رو با اینکه میدونستیم اصلا به اونجایی که یعنی تازه شروع کردیم، خب یه ساله و پروداکت هم که داریم درست میکنیم که حالا باید یه بارم بشیم راجع به این صحبت بکنیم. من خیلی دیدم همه اما میپرسن آقا ترایب چیه، میدونی، و ما هنوز هم توضیح ندادیم. الانم با تو نرسیدم بهش برسم، اصلا 1 ساعت و 20 دقیقه ما داریم صحبت میکنیم اصلا نفهمیدیم و اصلا به ترایب هم نرسید و فکر کنم دوباره باید یه جلسه دیگه هم راجع به ترایب بزنیم، چون ترایب هم من فکر میکنم مثلا 1 ساعت و 20 دقیقه‌ای واقعا وقت میخواد، چون برای ما یکم جنبه واقعا هدف زندگی هم داره. ولی من فکر میکنم مثلا ما کاری که مثلا محسن کرد خیلی خیلی ارزش داشت، یعنی هم تو هم محسن، یعنی به این مارکتینگ، این سایتی که تو درست کردی، اول کاری دیزاین اینهاش همه رو تو انجام دادی دیگه. اصلا سایت رو طرف می اومد بعد میرفت تو پروداکت میخورد تو ذوقش، بخاطر اینکه انقدر قشنگ بود سایت و مثلا شیک بودش، هیچکی فکر نمی‌کرد. بود. آره هیچکی فکر نمی‌کرد این شرکتیه که پریروز اومده. خب مثلا موقعی که پریروزم بود همین بود سایتمون. خب بعد تازه می اومد تو پروداکت اینکه اون نیست که مثلا بعدش، اما حالا من پروداکتمون شبیه کردیم به مارکتینگ سایتمون و دم محسن گرم که اومد اینا رو واقعا فروخت. آره من بود محسن تو آفیس قبلی که حالا خیلی جالبه همه بدونن که ما واقعا مثلا موقعی که داشتیم رو پروداکت کار می‌کردیم، من و تو فول تایم نبودیم، من و تو جای دیگه کار داشتیم، هنوز نمیتونستیم خودمون رو افورد بکنیم. تنها کسی که مثلا داشت کمپانی جمع می‌کرد مثلا محسن بود که فول تایم، و محسن هم مثلا اینجوری بود که آقا پاشین بیاین فول تایم، چه وضعشه میدونی. و اتفاق جالبی هم که توی اون وسط افتاد، تو اون آفیسی که مثلا من و محسن بودیم یا تو همین خونه که بودیم، تو بعد تلفن‌ها رو می‌دیدی میدونی، یعنی تو هم بودی تو خیلی هاش. مثلا محسن اینجوری بود که بله ما نمیدونم اتوماسیون داریم و میتونید شما اینو وصل کنین به AI و از اونجا دیتاتون. من به محسن نگاه می‌کردم چی داری میگی؟ محسن اینجوری بود که آقا نمیخواد تو چیزی من میفروشم میدونی. و اینا همون داستان شاید حالا مثلا fake it until you make it هم هست. ببین دقیقاً ما پروداکت مارکت فیت نداشتیم، ما یه پرامیس مارکت فیت داشتیم که خود اون باعث شد که اول ما تست می‌کردیم دیگه، توی کال هایی که می‌رفتیم هم محسن می‌رفت هم خودتون می‌رفتیم که چیزی میگفتیم ببین چی خوبه و اون خیلی آره خیلی پیچمون رو ما به اصطلاح بهبودش دادیم، اصلا خیلی چکشکاریش کردیم. یعنی همش حرفا رو گوش می‌کردیم ببینیم مثلا ریاکشن‌ها به هر تیکه حرف چیه، کجا آدم‌ها رو یه مقداری میبره تو فکر. مخصوصا تو به من خیلی کمک می‌کردی، مثلا گفتی آقا اینا رو نگو، اینا رو همش جز این که کامپلیکیتد می‌کنی و مغزش نمی‌کشه، نمی‌تونه اینا رو پروسس کنه، هیچ کمکی به پیش نمی‌کنه. ما حالا همین کارو دقیقاً می‌خواستم بگم، 2 تا چیز مهم هست. دومش دقیقاً این بود، ببینید که ما عددامون که خوب بود، خب ددلاین گذاشته بودیم، خودمونم باعث شد که اینا سریعتر بشن. و جالبش این بود من رسما همین حالا معرفی شرکت خیلی مهمه، چون زبون سرمایه گذار فرق داره. تو یعنی با مشتری میخوای چیزی رو بفروشی خیلی متفاوته با به یه نفر که میخوای هایرش کنی با یه نفر که با اینوستور، اینا خیلی با هم دیگه فرق دارن. من کار جالبی که انجام داده بودیم این بود که اومدم و با اینوستورایی که زیاد جالب نبودم، میدونستیم باشون نمیخوایم بریم، با اونا تمرین میکردم. یعنی مثلا اول 2 ماه، مثلا تو 2 هفته رو ببینی، میگم 3 هفته برای همین بود، چون هفته اول رسما فقط با اینوستورایی صحبت میکردم که زیادم باشون به نظر این یه تکنیکی هم هست اصلا. یعنی اصلا اول با اینوستورایی که میدونی نمیخوای، یعنی تو اینوستورای اصلی ترین تو میذاری آخرین نفرایی که قراره باشون صحبت بکنی. دقیقاً. حالا تو کیس ما گذاشتیمش وسط، به خاطر می‌خواستیم زمان کافی هم بهش بدیم که آخر کاری بهش بدیم، ددلاین رو نمیتونه هیت کنه، میگه دیره دیگه من نمیام. ولی ما قشنگ اومدیم اول با اونا تمرین کردیم و ببین پیچ پروداکت ما آخر کاری، اون دمویی که خودت تو درست کردی، یه دمو درست کردی، مثلا گفتم آقا اینا رو بسازیم، بعد تو اومدی درست کردی، اصلا یه چیز دمت گرم واقعا. وقتی تو نشون میدی، دم بچهای محلتون گرم. آره وقتی بهشون نشون میدیم، یعنی ببین من قشنگ دیگه رسیده بودم به یه پیچی که میگفتم معرفی تیم، بعد چه عددامون چیه، چطوری پول میاریم، چقدر پول داریم در میاریم، یه سری سوال منتظر میشم اونا بکنم، بعدش دیگه پروداکت الانمون چیه که سریع ازش رد میشم، با پروداکت آیندهمون چیه که همونی که میگی حالا شاید بعد یه جلسه براش داشته باشیم. ببین من این پروداکت آینده رو که برای این توضیح میدادم چیه، تموم که میشد همیشه هم یه جمله آخر داشتم که اون جمله که تموم میکردم
همه اینطوری بودن. دیدی مثلا طرف میاد یه آهنگ میخونه همه ساکتن، یه نفر میگه اولا، همه دست میزنن. قشنگ اینطوری بوده. یعنی آخر میتینگای آخری که من داشتم با اینوسترها قشنگ میرسیدم به اون آخر میگفتن اینطوریه، طرف اینطوری نگاه میکرد، بعد مثلا قطع میکرد take my money نیم ساعت بعد زنگ میزدن. اینطوری بود، یعنی همشون اینطوری بود. یعنی قطع میکنن معمولا اینطوری، پارتنر رو قطع میکنن بعد رای میدن، بعد مثلا معمولا روز بعد زنگ میزنن. اما این اینطوری بودن قطع میکردن، یعنی مثلا 5 دقیقه بعد طرف زنگ میزد. بعد دیگه آخرا دیگه روزهای آخر که اصلا اینوسترها همینطوری زنگ میزدن دیگه، همش تو تلفن. من فکر میکنم خیلی خیلی مهمه که ما حتما یه جلسه داشته باشیم راجع به این که اصلا ترایب چی هست صحبت بکنیم که میک سنس بکنه که چرا اینوسترها اینقدر اکسایتد بودن، چرا اینقدر اینترستش بالا بود، چرا اینوسترها فکر میکنن که این میشه. یعنی تا زمانی که مثلا ما راجع به اونم صحبت نکنیم تمام این هیجانی که ایجاد شده شاید غیر قابل درک باشه. ولی واقعا دمت گرم. کی ما رو میبری با هاماس؟ حالا هاماس کی ما رو میبری با هاماس؟ بلیتشو که تو قراره بگیری. حالا بذار اول پول بیاد تو شرکت، چون تا آره دیگه تو شرکت خب پس فردا کردیت کارتشو تو بعد بدی. بذار پول که اومد پس فردا انشالله دیگه کلوزینگ ماست. وقتی که پول اومد تو شرکت دیگه قطعی شده همه چی. بعدش دیگه تو میبریمون با هاماس. عالی. دمت گرم. فکر میکنم خیلی خیلی جمعای خیلی مهمی توی این دیسکاشنمون بود. برای منم خیلی جالب بود. یعنی من که الان بعد از اینکه تو هم دوباره فرصت کردم باهات صحبت بکنم، بشین راجع تجربه‌ات یه بار بگی، برای منم خیلی خیلی جالب بود. فکر می‌کنم خیلی نکته جالبی توش هست و یه جلسه هم دوباره با ما برنامه بذار راجع به خود ایده ترایب صحبت بکنیم. خیلی دوست دارم اگه بشه سه تایش کنیم، محسن هم توش باشه. آقا دمت گرم. دم خودت گرم. خیلی عالی. مرسی حتما. ممنون.